خانم ها آقایان، با درود بیکران و دوباره امیدوارم تندرست باشید و پرتوان. با تینا در خدمتتون هستم با برنامه امروز که می‌خوایم تماس‌های پرمهر شما رو داشته باشیم و راجع به سری مسائل اساسی با هم صحبت کنیم. درسته تینا خانم؟ بله، منم درود میگم به همه هم‌میهنانمون در ایران و همچنین هم‌میهنانمون خارج از ایران و همچنین اعضای کامیونیتی من و تو که به صورت زنده الان 8 روز واقعا به همراه اعتصاب کنندگان پیگیر تو لایوا هستن، هم میخوان صدای رانندگان کامیون رو بشنون، همراهی میکنن. درود ویژه به شما عزیزان. بسیار عالی رفقا. میخوایم در رابطه با اینکه چگونه میتوان اقشار گوناگون جامعه رو برای پیوستن به اعتصابات همراه کرد صحبت بکنیم و اینکه چطور میتونیم پشت کامیونداران و این اعتصابات بیستیم تا اینکه بتونن مطالبات به حق خودشون رو بگیرن، بهش دسترسی پیدا کنن و پوزش میخوام یک الگو بتونیم طراحی بکنیم برای دیگر افراد جامعه که اگر کنار هم بیستیم، اگر دست به دست هم بدیم، مهم نیستش طرف مقابل کیست و چه قدرتی داره. قدرت ما بسیار بیشتر خواهد بود و میتونیم حرکات مثبتی رو انجام بدیم. همونطوری که بارها گفتم در کتاب قدرت بی قدرتان واسلاو هاول به همین موضوع اشاره شده که شما مردمی که فکر میکنید دستتون خالی است، بی قدرت هستین و نیروی سلطه و شر هر کار دلش میخواد با شما میتونه بکنه، سخت در اشتباهید. شما قدرتی دارید به نام قدرت بی قدرتان که از کنار هم بودن با مبارزات مدنی، با مقاومت‌های مدنی میتونید بهش دسترسی پیدا کنید و به رخ طرف مقابل بکشیدش. امشب هم در این باره با همدیگه صحبت بکنیم که ما هم‌میهنان، ما شهروندان چگونه میتونیم کنار همدیگه بیستیم، به اعتصابات کمک بکنیم و به اینکه گسترش دامنه این اعتصابات هرچه پهناورتر و گسترتر بشه چطور میتونیم پیش بریم و در این رابطه با همدیگه صحبت بکنیم. اعتصاب کامیونداران اگرچه آغاز یک حرکت موثر است، اما برای نتیجه بخش شدن نیاز به پیوند با دیگر اقشار جامعه دارد. برای همراهسازی لایه مختلف مردم با اعتصاب کامیونداران باید هم هوشمندانه عمل کرد و هم عاطفی و اجتماعی. بخش عاطفی و اجتماعیش رو ما شاهد بودیم، هوشمندانش هم خود کامیوندارا خلاقیت‌های عجیب غریبی رو رقم زدن. یک بخش تو این برنامه با ما در میون گذاشتن، از تجربیاتشون گفتم و تقاضا میکنم، تمنا میکنم این برنامه رو مانند همیشه مال خودشون بدونن، رو خط برنامه بیان و از تجربیاتشون با ما صحبت بکنن که این 8 روز رو تا اینجا چطور سپری کردن، چقدر از مسئولین حاضر شدن بیان صحبت کامیوندارا رو بشنون یا اینکه نه همچنان مورد بیمهری هستن و در این صورت وظیفه ملی میهنی ما مردم چیست، وظیفه اجتماعی ما مردم چیست و ما چه میتوانیم انجام بدیم. در این راستا امشب میخوایم با همدیگه گفتگو کنیم و پاسخگوی تماس‌های پرمهر شما باشیم. تینای عزیز در خدمتیم، مطالب زیادی برامون آوردی، بحث یکم جدی‌تر امشب. بریم بیدرنگ آغاز کنیم که تماس‌های تلفنی رو خواهیم. بله، اما من قبلش همیشه باید درود ویژه بگم به عزیزانی که در کامیونیتی درود ویژه به من و شما سپردن. آقای علیرضا، زیگزاگ چنل، نغمه، رادوین. زیگزاگ چنل، زیگزاگ عالیه، عالی کار کردن. نغمه، رادوین، کیان جان درود به شما، دنی، کاوه آهنگر، امیر دشتی که همیشه به من و شما لطف دارن، نازگل، عیسی ریحانی، مهرداد. نمیدونم چرا به علی پیرهادی سلام رسوندن. حالا امروز علی تو برنامه نبودش ولی با سلام شما رو مهرداد جان به علی پیرهادی میرسونیم. همینجور رویا و یک اکانتی به نام بسوری. در تکمیل صحبت‌های امید یه بحث دیگه هم که بسیار مهمه و میخواستیم راجبش صحبت کنیم این هستش که اصولاً چه جور کسب و کارهایی هستن که در شرایط امروز ایران میتونن به اعتصابات بپیوندند و پیوستنشون مفید هستش و اونها هم کسب و کارهایی هستن امید که مستقل هستن، به صورت ارگانیک شکل گرفتن، رانتی نیستن، وابسته به حکومت نیستن و من چند نمونه از اونها رو میتونم نام ببرم، راجبشون صحبت کنیم. چون دیشبم من و امید هر دو اشاره کردیم که نباید انتظار از اصناف و اقشاری داشت که اصولاً زیر ذره بینن. حالا یه عده زیر ذره بینن، یه عده اصلا از حکومت جمهوری اسلامی سود میبرن تا آخرم پای حکومت جمهوری اسلامی میستن برای اینکه به
به واسطه اون سوداوری دارن، جایگاهی که به دست آوردن به واسطه اون هستش، اونا رو نمیشه انتظار داشته. شما مثلا بازار این نیستش که همراه با مردم ایران نیستش، یعنی اینا در کنار مردم قرار نمیگیرن. اینو خیلی اینا ممکنه مراحلی که به پیروزی دیگه نزدیک بشه و اینا برای اینکه قافله عقب نمونن. بله، ولی من دارم از مشاغل که واقعا به معنای واقعی ارگانیک هستن و به رانت‌های حکومتی وابسته نیستن. ما مثلا نانوایی های رو داریم امید که اینا آزادپز هستن. بله. افرادی که مستقلاً آزادپزن، تازه یه تعدادی کارگر هم در استخدامشون هستن. همین عزیزانی که در چندین ماه گذشته به واسطه قطعی‌های برق مرتب زیان دادن، خمیراشون رو مجبور شدن دور بریزن، توی خیابون بریزن، مقابل اداره برق بردن. دوستان الان زمان بسیار مناسبیه که شما هم بپیوندید به کامیونداران عزیز. من روی صحبتم دیشبم گفتم به کادر درمان، همه عزیزانی که در کادر درمان کار میکنن، پرستار، ماما، نسخه نویس داروخانه، کسی که متخصص بیهوشی هستش، همه عزیزانی که کادر درمان رو شامل میشن. این کادر درمان هم یه مسئله‌ای که داره. خود شما اگر از کادر درمان هستید بهتر از من میدونید که تبدیل به نیروی پیمانی شدید. شما متاسفانه پیمانکارانی هستن که امروز به دلیل روابطی که دارن، به دلیل رانت هایی که دارن، اونها هیچ تخصصی هم در زمینه کاری که میکنن ندارن. امید، ما شرکت های پیمانکاری داریم که مسئول جمع‌آوری زباله بودن، حالا اومدن در یک بیمارستان مسئول آزمایشگاه تشخیص طبی شدن که مثلا نیروهای اون رو تامین کنن. یعنی ببین کادر درمان ما باید الان تحت چه شرایطی زیر سایه کسانی که اصلا تخصصشون این نیست کار کنن. میخوام بهشون بگم خودشون بهتر از من میدونن کارانه و معوقاتی دارن کادر درمان که از دوران کرونا عقب مونده. یعنی به دلیل فشار کار ما مرتب در این چندین ماه، خصوصا تو این یک سال اخیر، چقدر مرتب خبرهایی رو شنیدیم از کادر درمانی که مجبور شدن جان خودشون رو بگیرن. مجبور به خودکشی شدن. آخه چرا خودکشی؟ راه دیگرش دقیقاً راه حلش همینه، پیوستن به یک حرکت سراسری اینجوری. قسمت گاز، کسانی که در قسمت گاز ما، این صنعت گاز ما فعالیت دارن، خودت هم بهش اشاره کردی، کسانی که توی کارگرای پارس جنوبی، من اینجا برای خودم یادداشت برداشتم، سوپروایزرها، کارگرای جوشکار با اون شرایط سخت باید برن زیر آب کار بکنن، حقوقشون چندین ماه عقب افتاده. بسیار مشکل خودشون میدونن، اگه زنگ بزنن من ممنون میشم. حقوقهاشون چندین ماه عقب افتاده، بعضن تا 1-2 سال عقب میفته. امید جان اگه بخوان اعتراض کنن اخراجشون میکنن. در یعنی سخت‌ترین شرایط کاری که اصلا کرامت انسانی رو زیر سوال میبره همچین فضایی. جمهوری اسلامی تو این قضیه شگرد داره، کرامت انسانی رو به سخره گرفتن شگردشه. داروخانه‌هایی هستن که مستقل دارن کار میکنن. امید، نسخه پیچ‌های داروخانه‌ها هستن. بله، حتی معلم‌ها هم ما میتونیم بگیم اگه می‌خوایم بگیم راهکاری، میدونم مدارس الان نیستن، اما برگه‌های امتحانی هستن، اوراق امتحانی که میرن زیر دستشون که تصحیح کنن، میتونن این کارو نکنن. در این حال ما یه شکل دیگه از اعتصاب داریم که بهش میگن اعتصاب نرم. یعنی اینکه اگر شما در شرایطی هستید که نمیتونید بپیوندید به اعتصابات علنی و سراسری، میتونید کندکاری کنید، بهش اعتصاب نرم میگن، اعتصاب کند میگن. یعنی اگر در کارخانه‌ای مثلا صنعتی کار میکنید، روزی 100 تا میلگرد باید پای اون دستگاه تولید کنید، میتونید 50 میلگرد تولید کنید. شما هم سر کار رفتین، اون خطر براتون نیست، اما به هر حال با اون اعتصاب نرمی که انجام دادید اختلال رو در سیستم به وجود آوردید. و من یکی از نمونه‌های موفق این کامیوندارا رو باید اینو بگم که امروز اینا اومدن یه فرد بدنام و فاسدی مثل بابک زنجانی اومدن این کامیون هایی که مربوط به شرکت این هست رو راه اندازی کردن، راه انداختن تو جاده تا بتونه جایگزین باشه. حالا اینکه بماند که نمیتواند جایگزین باشد، نه اون نیرو رو نمیتونن جایگزین رو جبران کنن، نمیتونن. اما در این حال میخوام بهت بگم ببین به چه فلاکتی افتادن بر اثر قدرت کامیوندارا که مجبور شدن خودشون رو بندازن با این فرد فاسد و اسم این امروز مطرح بشه. این فرد فاسد از هم پیمانان و هم پیاله های خودشونه. یعنی میگن آب میگرده جوبو پیدا میکنه دیگه. یه دانشمند که نمیره با جمهوری اسلامی کار کنه، همین فاسد ماسدا و اختلاسگرا و کلاهبردارا اینا باید باشون کار کنن. تینا نکات بسیار خوبی رو بهش اشاره کردی. یک سری نکات هم من دارم میون
تلفن ها بهشون حتما بپردازیم که دوستان در جریان باشن. شما رفقا هم اگر راهکارهایی به ذهنتون میرسه یا تجربیاتی در این زمینه دارید، رو خط برنامه بیاید با هم دیگه گفتگو کنیم و نظریاتتون رو با ما در میون بذارید. شماره تماسی که رفقای من امشب براتون در نظر گرفتن که شما رو به ما نزدیکتر بکنه از آنچه هستید، 2044 2046 100 827 هستش. 2044 2046 100 827 رو خط برنامه بیاید که تماس‌های شما زینت این برنامه است. میریم سراغ تماس‌های تلفنیمون. تینای عزیز بیدرنگ با نگار صحبت میکنم از اهواز بهمون زنگ زده. نگار جانم درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود به شما و تینای عزیز و آقا امید گل. مخلص. من چند راهکار دارم برای خانمایی که خانه‌دار هستن. خواهش میکنم گوش بدید خانمای خانه‌دار. ما میتونیم که هیچ اتفاق نمیفته اگر نریم باشگاه ها و اینقدر با این هزینه های زیادی که باشگاه ها گذاشتن، هیچ اتفاق نمیفته اگر نریم آرایشگاه ها با این هزینه های بالا. هیچ اتفاقی الان میگم ما اتفاقی نمیفته که الو هست. بله داریم گوش می‌کنیم. بله هیچ اتفاقی نمیفته اگر اسنپ نگیرن. خب اسنپ اگه نگیرن خود اسنپیا باعث اعتصاب میکنن و اینکه هیچ اتفاقی نمیفته اگر خرید از این فروشگاه‌های بزرگ نکنیم. خب این فروشگاه‌های بزرگ که وابسته به خود رژیم هستن هیچ اتفاقی نمیفته. من چند تا چیز و خیلی چیزهای دیگه خب الان چند چیز گفتم که یه خانم خانه‌دار میتونه انجام بده. خیلی سپاسگزارم. خواهش میکنم خواهران عزیزم ممنون میشم اگه این کارا رو نکنید. به جای اسنپ گرفتن یه ذره پیاده روی کنید. هیچ اتفاقی نمیفته. همون کار باشگاه هم انجام میده. باشگاه اصلا با هم کار باشگاه می انجام میده. باشگاه ها انقدر گرون شده، آرایشگاه ها انقدر گرون شده، هیچ اتفاقی نمیفته. آرایشگاه ها میان بیرون، باشگاه ها مربی ها میان بیرون، مؤسسات اینا میان بیرون. همه اینا ما اگه از خودمون شروع کنیم همه اینا میان بیرون اعتصاب میکنن. چرا؟ چون مردم ازشون درخواست نمیکنن. تا موقعی که من میرم باشگاه، میرم آرایشگاه، اسنپ میگیرن، اینا کار میکنن. خواستم اینا رو بگم. خیلی ممنون. من بی نهایت ازتون سپاسگزارم که با راهکار با ما تماس گرفتین. من فکر میکنم مهمترین کارکرد این برنامه دقیقاً همین هستش که شما عزیزان با ما تماس بگیریم، با همدیگه همفکری کنیم و بتونیم راهکارهای خودمون رو پیدا کنیم. اتفاقاً در تکمیل حرف ایشون که به باشگاه‌های ورزشی اشاره کردن، میخوام بگم که خود باشگاه‌های ورزشی مستقل هم میتونن تعطیل کنن. میتونن درشون رو ببندن. یه موردی که اشاره کردن به نظرم خیلی مهمه اینه که از فروشگاه‌هایی که وابسته به حکومت هستن، فروشگاه‌های بزرگ زنجیره‌ای وابسته به حکومت میتونن خرید نکنن. یعنی ما میتونیم از مغازه‌هایی که کوچکترن، مستقل‌ترن خرید بکنیم. از کسب و کارهای خرد هم حمایت میشه اینجوری. به جای اینکه من برم افق فلانجا، میتونم برم پیش علی آقا ماستمو از ایشون بخرم که هم به چرخه اقتصاد ایشون کمک کرده باشم، هم پولمو به جیب نیروی سرکوبگر نریزم که بشه ساچمه و تیر و ترکش تو چش و چال خودم و بچه‌هام بخواد بخوره. این کارو میتونیم انجام بدیم. بعد مهردادم اینجا برامون نوشتن که بارهایی مثل گازوئیل، نفت سفید و سوخت جت در انحصار شرکت‌های پیمانکاره که اینا تحت تاثیر رانت و فساد هستن. بله کاملا شما درست میگین، ولی خب بعضی از این عزیزانم هستن که سوخت میبرن به جایگاه‌ها. حالا اگر که تحت نظر هستن و امنیتی میتونن سوختو با 2 ساعت تأخیر، 3 ساعت تأخیر اعتصاب نرم کنن. طوری نمیشه، اما اون جایگاه سوخت باید تو حالت اعتصابی میره، 2-3 ساعت بعد صبر کنه برای این تأخیر رو. بالاخره ماشین پنچر میشه، ترمز میبره، خراب میشه، خستن تو راه بعد بخوابن و سردردای عجیب نمیذاره جاده رو ببینی، دوتایی میبینی جاده رو. جعفر از کرمانشاه بهمون زنگ زده. جعفر درود بر تو، رو خط برنامه ای. سلام. به روی ماه جعفر جان. قربان برم امید جان. حالت خوبه؟ دورت بگردم. شکر. زنده ایم. ببین امید جان، من با توجه به شرایط فعلی که جدیداً اتفاق افتاده با این اعتصاب رانندگان عزیز، بله. من یه خواهشی دارم ازت. اونم اینه که از واقعا الان میدونی رهبر اپوزیسیون کشور ما الان رضا پهلویه، ازش بخواه تو رو به خدا یه رفراندوم، یک بسیج عمومی بده، 3 روز مردم ایران تو خونه بمونن در جهت حمایت از این رانندگان عزیز و زحمتکش ما. یعنی یه جوری پیوند ایجاد بشه
بین این عزیزانی که اعتصاب کردن و عموم مردم. اینی که ما بخوایم از اینا حمایت کنیم به شکل حرف اصلا هیچ اثری نداره. نه جعفر، باید بیایم پای کار، عملی باید حمایت کنیم. دقیقاً منم اینو میخوام، یعنی اینو فقط باید با توجه به اون صدای گرم شما و تبلیغات خوب شما در من و تو یه چند روزی تو بوق اینو انجام بدید، تو تبلیغات که از مردم ایران بخواین 3 روز کاری، نه 5 شنبه و جمعه، فایده نداره. مثلا مثل شنبه، یک شنبه، دوشنبه از عموم مردم ایران بخواین 3 روز تو خونه بمونن. این بهترین راه و ایمنترین راه برای نشون دادن مخالفت ما به این رژیم دیکتاتوره. بله، موافقم. یعنی در جهت واقعا ازشون بخواید آقای رضا پهلوی به عنوان رهبر اپوزیسیون ما اینو از ملت ایران بخوان، به خاطر مرگ دموکراسی، به خاطر مرگ محیط زیست، به خاطر مرگ تمام اون چی که تو این 45 سال ما اتفاق افتاده، 3 روز ما اعضای عمومی بگیریم تو خونه بمونیم، نیاییم بیرون. حالا ببین یه عده مجبورن بیان، مثل کارمند دولت، مثل نمیدونم اعضای مثلا مال کارمندای بهداشت، اینا بیان میرن تو محل کارشون. ولی اینی که ما نشون بدیم خیابونا خالی میشه، بله، باور کنین بالاترین اثر رو داره در این رژیم. این رژیم اگه دقت کنین همیشه از این میترسه که خیابونا خالی بشه. حتی دیدید میگه بیاین رأی بدید حتی اگر مخالفید. بله، میگه بیاید آقا نمیدونم این کار رو انجام بدید ولی بیاید پای صندوق. یعنی هراس داره از این که مردم دورش نباشن. این بهترین شیوه بله. و ایمنترین کار برای اینه. فقط نیازمند به تبلیغات گسترده شماست که چند روز اینو تو تبلیغات انجام بدید و از مردم ایران با صدای رضا پهلوی بخواید در جهت حمایت از این صنف عزیز و زحمتکش 3 روز تو خونه بمونیم. به خدا هیچ اتفاقی نمیفته، هیچ کس از گرسنگی نمیمیره. آره اینو خواهش میکنم امید جان. موافقم جعفر جانم. یه طوری عنوانش کن. بله، سپاسگزارم. همین الان صدای شما رو بیشک شاهزاده رضا پهلوی یا همسرشون شنیدن، پای برنامه هستن، از بیننده‌های این برنامه هستن، صدای شما رو میشنون. به ویژه این برنامه رو تماس‌های تلفنی شما تماشا میکنن، قطعا صدای شما رو میشنون و حالا در روزهای آینده باید ببینیم چه اتفاقی میفته. من یه پیشنهادی داشتم به بچه‌ها و اونم این بودش که بیاید حمایت از این اعتصابات را محل محور انجام بدیم. هر نیروی جوونی، هر کدوم از هم میهنا در محله خودشون 1-2 تا راننده کامیون میشناسن یا وجود داره. اینها رو شما از قبل میدونید با کامیونش اومده تو محل، رد شده رفته، هم خونش میدونید کجاست، میتونید حمایت خودتون رو از خانواده‌اش انجام بدید، میتونید لفظی، احساسی، عاطفی حمایت خودتون رو از خودش نشون بدید و هر محله، هر شهر از راننده های خودش حمایت بکنه که اعتصابشون نشکنه تا بتونیم دامنه این اعتصابات رو گسترده تر کنیم هر روز. من فکر میکنم خیلی کمک بکنه. تو تمام راهکارهایی که من مرور کردم در کشورهای گوناگون نمونه‌ها شدم، یا همون وبسایتی که من خدمتتون اعلام کردم برای مبارزات مدنی بود، همه جای دنیا ثبت کرده بود مبارزات مدنی رو، اونجا هم به این قضیه اشاره شده که محل محور، چون هم اعتماد بیشتره، هم همدیگر رو میشناسن، هم اگه نیروی غریبه بیاد تو محل بچه‌ها میتونن تشخیص بدن، آمارش رو در میارن. اینه که محل محور از راننده کامیون ها حمایت بکنیم و محله میشه شهر به شهر و نهایتاً کل کشور دارن حمایت میکنن از رانندگان عزیزمون که خدا اینا کرده اعتصابشون نشکنه. این همه زحمت کشیدن، 8 روزه دست از کار کشیدن بدون درآمد، در مضیقه هستن، به هدر نره، حیف نشه، بمونیم پاشون. فکر میکنم این ایده بدی نباشه، میتونیم امتحانش بکنیم. اجازه میدی که من اینجا هم چون باید دنبال کنیم. بله نیلوفر عزیز سوپر فن شد. اومدم اونو بگم، خیلی ازت ممنونم. خانم مهناز موساپور که از اعضای کامیونیتیمون هستن نوشتن که من در کشوری زندگی میکنم، با اتحادیه کامیونداران اینجا تماس گرفتم و خبر اعتصاب کامیونداران رو در ایران دادم که نوشتن که به
بسیار خوشحال شدن و استقبال کردن. اگر بتونن یک واکنش از این اتحادیه بگیرن به صورت کتبی یا به صورت ویدیو یا به صورت پیام گفتاری برای ما بفرستید عالی میشه. ما داریم سعی میکنیم در کشورهای دیگه هم دوستان این کار رو انجام بدن. یه راهکاری که گرگی پیشنهاد کرده این بودش که از رفتن و بازدید یا ورود به اماکن حکومتی که پول ورودی در واقع میگیرن و منبع درآمد برای حکومت هستش فعلا خودداری کنید. بله. یعنی اینم به نظر من ممکنه بعضی از این راهکارها به نظر ما و ذهن ما کوچیک و کم بیاد، اما واقعا میتونه هر کدوم از اینا خورده خورده در جای جای کشور با همدیگه جمع میشه و زنجیره اعتصاب رو تقویت میتونه بکنه. هزینه‌ای هم تحمیل نمیکنه، خطری هم نداره. من باشون کاملا موافقم، ازشون سپاسگزارم. محمد رضا گفته که لطفاً تو این شرایط وقت برنامه رو بیشتر کنید. محمد رضا جان خواستم بگم که امشب وقت برنامه رو به همین دلیل دقیقاً بیشتر کردیم. آرمان رحمانی درود به شما. بسیار عالی، سپاسگزارم ازت تینا عزیز که انقدر سفت و سخت حواست به کامیونیتی هستش. من بعضی موقع دستم در میره از بچه‌ها پوزش میخوام. نگران نباش، شما اونجا رو داشته باش، من اینجا حواسم هست. بریم کیش، بریم با خانم مرجان صحبت کنیم. مرجان خانم درود بر شما، رو خط برنامه هستیم. الو سلام. به روی ماهتون خانم، درود به شما. قربان شما. من اولین بار دارم تماس میگیرم، به وقتی یه ذره استرس که دارم. خواستم بگم که دیروز انگار شما راجع به تاکسی‌های کیش صحبت کردید. بله بله بله. و به گوش مسئولین رسیده و دو سه نفر رو انگار گرفتن اینجا و یا خود شرایط واسهشون سخت شده. اینو خواستم اطلاع رسانی کنم. یعنی چی شرایط براشون سخت شده؟ الان اون اعتصابات رانندگان تاکسی کیش خبر درستی بود، درسته؟ بله درست بود، اما مثلا اینا به خاطر اینی که یه مدت واردات نمیشد، ماشینا قدیمی بود، فرسوده بود، ناوگان حمل و نقل. بعد گفتن که آزاد شد و خودشون یه سری ماشین وارد کردن با قسطای سنگین و سودای سنگین. می‌خواستم بگم که عملاً واسه راننده‌های تاکسی اصلا امکان پذیر نیستش که بخوان اون قسط. الان راننده‌های تاکسی جزیره کیش همچنان در اعتصاب هستن یا اعتصابشون شکست؟ نه الان دیگه اعتصابشون شکستن، چون مثلا یه قولایی بهشون دادن که هر کی خودش میتونه بره ماشین. یعنی هیچ چیز ملموسی رو نگرفتن، فقط یه سری حرف و وعده بهشون دادن. یه سری وعده دادن که الان برای اینکه پس فردا دوباره اعتصاب میکنن، نمیتونن عوض کنن. چون نمیتونن اصلا ماشیناشون عوض کنن. بعد اینا اومدن چیکار کردن؟ ماشین وارد کردن، بعد که دیدن راننده‌ها عوض نمیکنن خودشون یه شرکت تاکسیرانی زدن، اضافه کردن. حالا گنجایش جزیره کیش کمه و انقدر تاکسیرانی لازم نیست، تپسی آوردن. خلاصه جایگزینی، این پدیده جایگزینی رو انجام دادن. مرجان جان درسته کاملا. بله. بعد یه چیز دیگه هم که شما میگین که مثلا خود من به حرف شما گفتم که مثلا ما از فروشگاه افق کوروش اینجا خرید نکنیم. بله. بریم از سوپرمارکت ها خرید کنیم که چیز با اینکه هزینه ها تو کیش نمیدونم مستحضر هستین یا نه خیلی گرونتره تا شهرهای دیگه تهران به خاطر حمل و نقل و اینا. کلا هزینه زندگی خورد و خوراک و اینا خیلی گرونتره. بعد گفتیم میریم ما از سوپرها خرید میکنیم. جالب اینجا چون اینجا کوچیکه آدم متوجه میشه، دیدیم سوپرمارکت خودش میره به خاطر اینکه قیمتاش پایین‌تر افق کوروش میره از افق کوروش میخره و قیمت بیشتر ما میریم ازش میخریم. چقدر جالب. عملاً یعنی این کار نمیشه. میبینی ساب سوپره اومده با خیلی یه عجیبه یه از همون افق کوروش داره. بله ولی من یه چیز رو میخوام بگم مرجان جان. ببینید شما چند مردم عادی چند نفرن، خب صاحبان چند سوپرمارکت کوچیک و شخصی چند نفر هستن. شما باید اینم مقایسه کنید. مثلا بله ممکنه 10 تا سوپری باشن برن از اینا خرید کنن، خب اما مثلا مردم 100 نفرن، 200 نفرن، بیشترن. یه نکته هم اینه که به هر حال اگه اونها هم اون 10 نفر برن از اونجا خرید کنن، شما اگه برین از اون سوپر مستقل خریدتون رو کنید، بهتر از اینه که به فروشگاه‌های حکومتی مستقیما پول بره. برای همین باز هم درسته این اتفاق میفته. درست میگید به درستی. و نکته جالبی اشاره کردید که من به شخصه نمیدونستم، اما بازم فکر میکنم گستره، یعنی مردم چون تعداد بیشتری هستن کمک میکنه اگر که خرید نکنن از سوپرمارکت از فروشگاه
فرودگاه‌های حکومتی. بعد یه چیز دیگه هم که میخواستم واقعا به مردم بگم که خیلی ها مثلا میگن آزادی باشه، نمیدونم اینجوری باشه، حجاب اوکی باشه، همه اینا مثلا درست بالا باشن، این آزادی ها رو بدن. میخوام بگم اینا اصلا بلد نیستن اون آزادی هم بدن. همین الان مثلا یک دو تا رستوران اینجا هستش که انواع مشروبات سرو میشه، خیلی آزادی داره، هیچ کس هم پلومش نمیکنه، میدوننم چون جزیره است دیگه. همین مثلا پیشنهاد میدن به یه خانم و آقای مسن با یه نوزاد میره اونجا، فکر کنی بوی هزار چیز هست، شرایط جوری دیگه هست، بلد نیستن که بگن آقا این به دردش اینجا نمیخوره و همه چی قاطی پاتی شده. یعنی من میخوام بگم این جمهوری اسلامی اگه حتی آزادی هم بده انقدر فشل رفتار میکنه که همه چی قاطی هم دیگه میشه و هیچ کس سر جای خودش. و از اون شما مثلا اگه آزادی باشه درست باشه، شما میدونی چه مشروبی داری میخوری، چند درصد الکل داره، یا چه چیزی استفاده نمیخوای نمیکنی، چه رستورانی باب میلت با خانواده دوست داری بری یا با پارتنرت دوست داری یه جایی بری، همه اینا جایگاه خودشو داره. اما آزادی های اینجوری به نظر من اصلا. خانم مرجان خیلی سپاسگزارم از تماستون. آینده ایران و شاهنشاه. سپاسگزارم از تماستون خانم. سپاس. من اجازه بده من یک تماس دیگه داریم از شیراز پاسخ بدم. میدونم که تو مثل میرزا بنویس فقط داری مینویسی، عالی کار کردی تا الان. یه ورق تو A4 نوشته. خانم توران بهمون زنگ زدن از شیراز. توران خانم درود بر شما، رو خط برنامه هستین. خانم توران. الو سلام. به روی ماهتون. قربانتون، مرسی. درود به شبکه خوب من. درود به شما خانم. درود به شاهزاده، درود به تمام کامیوندارای عزیزی که با جون و دل با همه مشکلاتی که دارن مثل همه مردم، ولی اینقدر جرأتشو داشتن، جسارتشو داشتن، شعورشو داشتن، فهمیشو داشتن که به اینجا برسه که حتی کامیوندارای ما حتی از ببخشین عذرخواهی میکنم، من خودم معلمم، از یه معلم بهتر عمل کردم. الان من خودم به عنوان معلم حاضرم اولین نفر باشم. آخ چقدر حیف تماسشون شد. از دست دادیم شوربختی. خیلی حیف شد. اجازه بده من یک راننده دارم، ایرج از هلند بهمون زنگ زده، شهر گل و اون لاله های قشنگ و زیبا. ایرج جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. با عرض سلام خدمت شما عزیزان. درود به تو ایرج. ایرج جان درود به شما. ما قرار بود با شما تماس بگیریم، شما با ما تماس گرفتیم. پیش دستی کرده ایرج. عرضم به حضور شما، من خودم 35 ساله که توی کار حمل و نقل هستم، هم مالک هم راننده و این شغل پدری منه. عرضم به حضور شما که صنعت حمل و نقل در هر کشوری تشکیل شده از ریلی، دریایی، هوایی و زمینی. خوشبختانه همکاران ما در حمل و نقل زمینی به عرصه اومدن، اعتصابات رو شروع کردن، با مقاومت خودشون و ایستادگیشون نشون دادن که اگر بایستن و از حق خودشون دفاع بکنن، دیگران هم میان پشت اونها میایستن و به اونها کمک میکنن. حالا یکی از اعضای دیگه این چرخه حمل و نقل هوایی، صنعت حمل و نقل هوایی کشوره. من اینجا مورد خطابم کاپیتان‌های هواپیمایی کشوره، همینطور خدمه هواپیما که با اونها همکاری میکنن در پرواز. اگر این عزیزان بیان و اعتصاب بکنن و در کنار مردم بایستن، همینطور در کنار حمل و نقل زمینی که همه ما زمینی، هوایی، دریایی و ریلی از یک خانواده محسوب میشیم، چون در بطن این کار همه ما حمل کالا و مسافر رو انجام میدیم، منتها شکل کار فرق میکنه. اگر این عزیزان بیان اعتصاب بکنن و دست از پرواز بکشن، شما تصور بکنید فرودگاه‌های ایران به چه وضعی میفته. هواپیماهایی که روی باند متوقف شدن
در جایگاه خودشون متوقف شدن، پرواز نمی‌کنن، مسافرها درگیرن و این به سرعت برق و باد در ایران و در کل جهان چنان واکنشی را ایجاد میکنه که نگاه‌های تمام سیاستمداران، خبرنگارا و دیگران میاد زوم میشه روی این قضیه. ایرج من یه پرسش ازت دارم. خیلی ایده خوبیه، اما کاپیتان ها و خلبانانی که حالا این پروازها رو در بخش ترابری هوایی اگه بخوایم بگیم انجام میدن چقدر مستقل هستن یا چقدر حکومتی هستن؟ چقدر میتونن دست به اعتصاب بزنن یا اینکه واقعا نمیتونن، از خودشون هستن؟ ایرج جان منم یه نکته ای رو اجازه بدین اضافه کنم. ببینید ماهیت صنف کامیوندارا و دلیل موفقیت اعتصابشون این هستش که اینا اشخاص حقیقی مستقل هستند و این کامیون ها به این اشخاص متعلق به اینهاست. در نتیجه مثل آمریکا نیست که مثلا همه شرکتی باشه. به جای اینکه جمهوری اسلامی بره مثلا با این شرکت ها سر و کار داشته باشه، اینجوری مجبور مثلا با صدها هزار مثلا راننده صحبت کنه و چانه زنی کنه. میدونین متاسفانه ناوگان هوایی ما، خب ناوگان هوایی مستقل که ما نداریم در ایران، همونطور که امیدم گفت. ببینید اینها حقوق بگیر شرکت‌های هواپیمایی هستن دیگه. خب بله دیگه اینا مستقل نیستن. خب وقتی که این حقوق بگیرن، مگه معلم ها که بازنشستگان معلم ها و پرستارها و دیگر اقشاری که حقوق بگیر هستن مگه با اینا تفاوتی میکنن؟ بله. اینها حقوق بگیرن. پرستارا فرق میکنن. اگر اعتصاب بکنن، ببخشید من این جمله رو تمام کنم. اگر این عزیزان اعتصاب بکنن و از حقوقشون بگذرن، ببینید رژیم نمیتونه بیاد اینها رو سرکوب بکنه، چون اینها در صنعت حمل و نقل هوایی تماس ایرج از دست نبر از هلند تماسش قطع میشه. آره نمیدونم ایرج شاید من یه راننده از تهران دارم به نام بابک خرمدین، اجازه بده باهاش صحبت کنیم. ایرج اگه تونستی دوباره تماس بگیر خواهش میکنم. بابک جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. خرمدین دوست داشتنی. سلام امید جان، خوبی؟ ماه درود به تو بابک. فدای تو بشم روبرای الحمدلله. دورت بگردم. زنده باشی. سلام به تینا جان عزیز. درود به شما. عجب اسمی برای خودتون انتخاب کردی. زنده باشی. ممنون. من خودم راننده ام. از 28/2 هم ماشین رو خوابوندم و اعتصاب شروع کردم. شما تازه زودتر هم شروع کردین، یعنی شما زودتر رو حساب اینکه گفتم برم اونور میمونم، رو حساب اینکه تو جاده نباشم زودتر خوابوندم ماشین رو که به این داستانا نخورم که یه زمانی بخوام تو دلواپسی و این داستانا برسم به تهران. بله. روی این حساب ما زودتر خوابوندیم. من تنها خواستم از این راننده ها اینه که آقا ما تا الان وایستادیم، تا الان هم هیچ کاری برای ما نکردن. به قول آقا رضا پروانه همش وعید، همش وعده. با وعده و وعید هم هیچ چی درست نمیشه. فقط چیزی که از تنها خواهشم از این راننده ها اینه که این اعتصاب میگید، اعتراض میگید، همه چی نگه دارید تا به یه هدفی برسیم. بی هدف هیچ کاری نمیشه بکنیم. ما اگه دیدی این هفته آینده رو بتونیم تا آخر هفته طاقت بیاریم، رسما عملا کلا اینا رو شکست دادیم. ولی نه بیایم بخوام یه ذره کوتاه بیایم اصلا نمیشه. الان جدیدن اومدن چیکار کردن؟ میگن راننده‌هایی که ماشینشون خالیه یا کله خالیه 50 لیتر گازوئیل میتونن بزنن. بله. یعنی چی؟ یعنی ماشین به اون بزرگی رو من ببرم تو پمپ بنزین فقط بتونم 50 لیتر گازوئیل بزنم. اینا دارن عملا کاری میکنن، میگن وقتی بار زدی بهت ما گازوئیل میدیم، بار نزنی 50 لیتر بیشتر نمیتونی بزنی. بله دقیقاً. یعنی اینو من خودم شخصا رصد کردم، رفتم پمپ بنزین 50 لیتر بیشتر گفتم بهت نمیدیم چون ماشینت خالیه. بابک جان اتفاقا امروز ما هم برای من و تو هم همکاران شما تصویر اون کاغذی رو که زده بودن از طرف شرکت فرآورده‌های نفتی برای ما ارسال کردن. دقیقاً همینو نوشته بود و نوشته بودن اتفاقا رانندگان متخلف هم با دوربین مشخصات رو برمی‌دارن شناسایی میکنن. بله. الان آخه متخلف به چی میگم؟ من که بار نزدم شدم متخلف. من که نمیتونم راه برم. نه متخلف از دید خودشون، وگرنه از دید ملت ایران که شما جزو قهرمانان کشور هستید این روزها. سلبریتی ترین قشر این روزهای مملکت کامیوندارها و راننده ها هستن الان. زنده باشی. ولی میگم ما رو اینجوری کردن متخلف، چون چی مثلا بار نزدیم آقا. ولی خواهشی که از همسنفام دارم، خواهشی که از این راننده ها دارم، فقط این هفته آینده چند روزش هم تعطیل، فقط دووم بیارن تا آخر هفته. الان عملا من خودم بدهی دارم، قسط دارم، ولی همه رو خوابوندم. چرا؟ چون آقا 8 ماه 9 ماه 10 ماه قبلا من کار کردم، اون بدهی و قسطمو نتونستم بدم، فقط لاستیک صاف کردم.
متوجه. جوریه که من الان دیگه نمیذارم لاستیکمو حتی بخرم. فقط میگم خواهش کرد همسنفام دارم اینه که آقا این اتحاد رو نگه دارن حداقل تا آخر این هفته تا به یه نتیجه خوبی برسیم. بله. بسیار استعداد مخابره شد بابک. قطعا رانندگان و کامیونداران صدات رو شنیدن. بابک جان، بابک یه پرسش من از خواهش تو بفرم خانم. به هر حال من یه خبرایی هم که دارن پخش میکنن برای اینکه تو اعتصابات تداخل ایجاد کنن اینه که اعتصاب شکسته شده. من خیلی اعتصابی شکسته نشده خانم تینا. چجوری شکسته؟ 4 تا ماشین شرکتی تو خطن. الان تمام همسنفای من، اون رفیقای من، اونایی که من میشناسم، ماشینا کلا گاراژه، کلا پارکینگه. اینا الکی میگم، فقط هم دارن وعده وعید میدن که ما رو بکشن به کار. من میدونم اگه ماها بیایم به کار عملا شکست خوردیم، یعنی دیگه هیچ کسی برای ما تره هم خورد نمیکنه توی این مملکت. بعضمون اینه که هست بدتر میشه که دیگه بهتر نمیشه. دقیقاً همینطوره. دقیقاً درست میفرمایید. سپاسگزارم ازت بابک عزیز و دوست داشتنی. قربون شما برم. محبت داری. خدا نگهدار. امید جان اجازه میدیم از پوریا تشکر کنم. پوریا جان سپاسگزارم از کمکی که کردید و یه ایده خیلی خوب دادین. نوشتیم من از خارج به دوستان و فامیلم سپردم تا با رانندگان کامیون ارتباط بگیرن. من ماهی 100 پوند برشون میفرستم، میشه 10 تا 12 میلیون و یه کمک کوچیکی هم میشه بهشون. دوستان خارج از کشور معطل نکنین. من هر شب اینجا یه قهرمان من و توهاب انتخاب میکنم. قهرمان دیشب من و توهاب من دقیقا مثل پوریا عمل کردن. آقای امید آقای گل بودن که راننده ماشین سنگین هستن. گفتن 500 یورو فرستادم ایران برای دوستم که به 10 نفر از همکاران در ایران بده. یعنی بهترین راه کمک کردن اینه که به همین صورت، یعنی شما با اون کسانی که میشناسین در ایران، که خودتون خصوصا راننده کامیون هستین یا قبلا در ایران بودین، حتما اون ایده محل محورم که من گفتم یه کار، یکی خوبیاش همینه که شما شناسایی میکنی بعد میتونی کمک به دستش برسونی. این بچه‌ها این محله ها رو جدی بگیرید، هم برای کمک کردن به تداوم اعتصابات، هم در فردا و فازهای بعدی برای حفظ خیابون‌ها بچه‌های محلات باید آماده باشن. متوچی You are amazing. شما فوق‌العاده هستین. خیلی ممنون از کمکتون. آقای بهزاد تبریزی سپاسگزارم. شهاب دارابی در بازداشت رفقا. یکی دیگه از خواسته کامیونداران و رانندگان آزادی شهاب دارابی است بدون قید و شرط. فراموشش نکنید، صداش باشید. شهاب خانواده داره. شهاب میتونست برای خودش بره وایس کارش رو انجام بده، نه حرفی نه چیزی. 10 سال حبس کشیده پیش از این. تو اعتصابات کامیونداران قبلی هم بوده، بازداشت، الان دوباره بازداشتش کردن. صداش باشید، نذارید فراموش بشه. خواهش میکنم ازتون. برم با ایران صحبت بکنم. از مشهد بهمون زنگ زده. ایران درود بر تو، رو خط برنامه هستی. الو. درود ایران خانم. سلام، خوب هستید؟ ایران بانو. من از مشهد تماس نگرفتم، من از مسقط عمان تماس گرفتم. از مسقط بچه‌ها نوشتن مشهد. اشتباه نمیشه. آره اشتباه شده. من پوزش میخوام از شما. نه خواهش میکنم. من خیلی اولا که خیلی ممنونم از همه کامیوندارا و واقعا قدردان این شجاعتشون هستم، ولی خیلی سریع میخوام یک مسائلی رو مطرح کنم با توجه به اینکه مسعود پزشکیان دیروز مسقط بود. یه قراردادی گویا امضا شده بین آمریکا و ایران به نام قرارداد مسقط. این قرارداد یه قرارداد موقت هست و طی این قرارداد قرار شده که احتمالاً یک سری از فعالیت‌های هسته‌ای ایران متوقف بشه و در ازاش ایران یه پولی، البته میگم ایران ببخشید جمهوری اسلامی، یک پولی رو دریافت کنه. حضور مسعود پزشکیان دیروز برای این بوده که یک توافقای نهایی رو انجام بدن بین سنترال بانک عمان و سنترال بانک ایران که این انتقال پول از طریق بانک صادرات در مسقط اتفاق خواهد افتاد. میخواستم از همینجا به مردم ایران بگم، به همه قشر خاکستری، همه کسایی که توی این اعتصابات شرکت کردن، مردم ایران، این یک ضرب العجله. اگر تا هفته آینده این پول به دست جمهوری اسلامی برسه، اگر تا الان جمهوری اسلامی کار نکرده و سکوت کرده در برابر این اعتصابات، این رو بدونید که به احتمال خیلی زیاد این پول اگر به دست جمهوری اسلامی برسه، ماشین کشتارش دوباره روشن میشه. و منی که الان این اطلاعات رو گرفتم انقدر حالم بد بود که از بعد از ظهر که وقتی این اخبار رو شنیدم انقدر ناراحت شدم که نمیتونم مثل اون شخص رو هم بیارم. قرص آرامش بخش خوردم و چند ساعتی خوابیدم. اصلا خودتون رو ناراحت نکنید.
خانم ایران. من خواستم به مردم بگم مردم ناامید نباشید و لطفاً هر کاری میکنید زودتر تصمیمتون رو بگیرید. اگه میخواین بلند شین، اگه میخواین احتساب بکنید، هر کاری میخواین بکنید زودتر این کار رو بکنید قبل از اینکه این پول لعنتی برسه دست جمهوری اسلامی و دوباره نیروهای سرکوبش رو تقویه کنه با این پول. این یه ذره ترسناکه و نمیخوام ناامیدی بدم، ولی این اتفاقی که افتاده. بله نه خانم، اصلا اتفاقا به نظر من خانم ایران اصلا ترسناک نیست. پیش از هر چیز خیلی سپاسگزارم از این احساس مسئولیت و وظیفتون که زنگ زدید، اومدید آگاهی رسانی کردید. ما از روز نخست گفتیم نگاهمون به هیچ کس نباید باشه غیر از خودمون، غیر از درون ایران، غیر از هم میهنمون. کشورهای دیگه برای منافع ملی خودشون 1001 معامله میکنن. مگه اوباما نکرد؟ مگه روی پلت دلارها رو نقد نفرستاد تو فرودگاه مهرآباد، همونجور رو بان تقسیم شد رفت پی کارش؟ تازگی نداره برای ما. ما از روز اول گفتیم نگاهمون به درون ایران باشه، دست در دست یکدیگر این نیروی شر رو از میهن بیرون کنیم و بتونیم با آزادی و سعادت و کرامت انسانی، چیزی که حقمونه، به زندگیمون ادامه بدیم. اون موقع است که ترامپ و امثال ترامپ میخوان بیان با مردم ایران معامله کنن، با مردم ایران دیل کنن، نقش پسر خوب ماجرا رو بازی کنن. اون موقع است ما دانیم و آنها. به گفته شاهزاده پهلوی ما فراموش نمی‌کنیم چه کسایی این روزها کنار ما ایستادن و چه کسانی روبروی ما ایستادن. به خاطر خواهیم سپرد. بله. تینا جان نکات شما رو بشنویم. ایران جان خیلی ازتون متشکرم همونطور که امید گفت بابت این حس مسئولیت پذیری که داشتید و تماس گرفتید. توی نفساتون هم معلوم بود که چقدر نگران هستین. اما جمهوری اسلامی الان در یک دوراهی قرار گرفته که هر دوی این دوراهی هر کدومش رو به هر طرفی که بره براش باخت هستش. یا باید با فعال کردن مکانیزم ماشه و به سمت اینکه یک اجماع جهانی برای حمله کردن بهش به وجود بیاد بره، یا بحث حیثیتی خودش که همون اورانیوم غنی شده است حتی به صورت موقت این رو کنار بذاره که اون هم با یک مشروعیتی در بین نیروهای خودش، چنان با مشکل مشروعیت در بین نیروهای خودش، یعنی اون نیروی پاکار خیلی محدودی که به اینها تا اینجای راه در کنارشون ایستاده. و اینو شما فکر نکنین که مشکلات اینا الان در این مرحله با مثلا 6 میلیارد دلاری که از مثلا قطر میاد براشون میره یا جای دیگه آزاد میشه به این راحتی حل بشه. خواستم بگم واقعا ناامید نشین، چون هر دو راهی که امروز پیش روی، یعنی خودش رو در این شرایط قرار داده، هر دو راهی که امروز پیش روی جمهوری اسلامی هست هر دو راهش براش باخته. یکی باخت بسیار دردناکی که با جنگ براش همراهه، یکی هم همون مسیر فروپاشیه که به یه شکل دیگه براش مصیبت وارد. شما اصلا امیدتون رو از دست ندید. دقیقاً همینطور که امید گفت قدرت در دست ما ایرانی هاست، همینطور که از طریق کامیونداران شریف و عزیز ایرانی به قدرت خودمون پی بردیم در این یک هفته. یک تماس دارم بگیرم و میخوام بعد از این تماس اگر فرصت بود یک چیزی رو با هم تجسم کنیم. میخوام یک صحنه ای رو بگم و همه با هم تجسمش کنیم. اجازه این تماس رو پاسخگو باشم. از شیروان شهاب دارابی بهمون زنگ زد، همین الان صحبتش بود. شهاب درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام. به روی ماهت شهاب جان، درود به تو. شهاب درود بر شما و تینای عزیز. درود به شما. چه اسم خوبی برای خودتون انتخاب کردید. شهاب دارابی. ممنونم، محبت دارین شما. میخواستم بگم که ما همه جوره تا پای خونمون از کامیوندارا حمایت میکنیم. اونا عزیز دل ما هستن، همینطور شما و رسانه محترمتون. و میخواستم بگم که یه مش ابله بیشعور نمیتونن به ایران حکومت کنن. ایران یه روز آزاد میشه و ما اون روز میبینیم. شهاب از شیروان با ما تماس گرفتی، از صدات هم پیداست که سن و سال زیادی نباید داشته باشی، از جوانان میهن هستی، درسته؟ همسن شما، دقیقاً متولد 62 هستی. خب جوونی هنوز، خیلی آره یه آینده جلومونه. به باور تو ماها همسن و سالای ما ده 60 ماها چی کار میتونیم بکنیم برای کامیوندارا؟ چطوری میتونیم بهشون کمک کنیم؟ چطوری میتونیم یک کاری بکنیم که اعتصابشون نشکنه؟ ببینید میتونیم بهشون روحیه بدیم، هر کاری که از دستمون برمیاد میتونیم انجام بدیم، حمایتشون بکنیم و
نذاره شکست بخوره. و اینکه امید بدیم بهشون. بله اونم بلند. به مادر هم درود ویژه برسون. من صداشون رو شنیدم، شما پیش از این هم با ما تماس گرفته بودین درسته؟ بله یه لحظه گوش بزنید. سلام امید جان. به روی ماهت درود مادر. به شما. به روی ماهت. خیلی ممنون. دیشب همون اجه همون خمینی بی پدر مادر دیشب میگفتم بریم تو دل مردم رو به دست بیاریم. گفتم تا حالا کدوم گوری بودی که الان 44 سال 45 سال کدوم گوری بودین الان دل مردم رو به دست میارین، هیچ غلطی نمیکنین، مردم هم هیچ به حرف شما گوش نمیکنن. بسیار عالی. تو تماسشون هم پرید، تماسشون پرید. مگه دلی برای مردم مونده که بخوان به دستش بیارن؟ مگه تمام احساسات و آرزوهای ما رو تو سینمون دفن نکردن؟ مگه جوونی امثال من ما دهه 60 رو جلو چشمون پرپر نکردن؟ کدوم دلو به دست بیارن؟ انقدر پرونده جنایاتشون سنگین، کلفت و سیاهه که از هر دری بیان تو نمیتونن به دل ما راه پیدا کنن. اینها محکوم به باخت، محکوم به سرنگونی و محکوم به فنا هستن. باید از صحنه روزگار حذف بشن، از میهن ما برن کنار و میرن. دل مردم رو به دست. کدوم دل؟ کدوم دل؟ امید جان من از مو فتحعلی تشکر میکنم بابت هدیه عضویتی که به اعضای بیننده این برنامه دادید در اینجا در یوتیوب. همچنین ممنون بابت مبلغی که پرداخت کردید. 20 تا هدیه دادن و خواستم رادوین یک کشاورز هستن اگر اشتباه نکنم که برامون نوشتن که الان از حدود اینجا نوشتم که با افتخار نوشتن همراه راننده‌های جاده هستن، از 3 نفر الان 37 نفر راننده مهمون ایشون هستن. همه اعتصاب میکنن، خودشون کشاورزن چون نوشتن که گندم‌ها رو زمین ریختم ندادم ببرن، امسال هم گندم‌ها رو به سیلو تحویل نمیدم. ایشون 37 مهمان شریف دارین. امیدوارم اگه تواناییشو دارین مهموناتون بیشتر هم بشن. یه اکانتی هم تحت عنوان کینگ رضا پهلوی برامون نوشتن که لطفاً صدای اپراتور پست‌های فشار قوی برق شرکتی هم باشین که توی هر شرایطی شیفت‌های طولانی و طاقت فرسا دارن و به واسطه شرکتی بودن حقوقشون ضایع میشه. اعتصاب میتونن اعتصاب نرم کنن، همون اصلا اعتصاب سخت کنن، همه دست از کار بگن. اون کسایی که قشری که ناراضی هستن فرهنگیان هستن، دانش آموزا هستن، دانشجو از نحوه برگزاری امتحانات. من میدونم دانش آموزان خیلی ناراحت بودن، دانشجوها خیلی ناراحت بودن، فرهنگیان، بازنشسته ها، کسایی که تحت پوشش تامین اجتماعی هستن، کارگران معدن، رانندگان اتوبوس، بچهای پتروشیمی، بچهای صنایع گاز. دست از کار بکشید. وقتی شرایط مهیا نیست، حقوق مهیا نیست، ایمن نیست محیط کارتون و ارزشی براتون قائل نیستن، برای چی کار میکنید؟ دست از کار بکشید. امیر دشتی هم یه هشتگی رو درست کرده، تماشاگر نباشین. بله. به نظر من ایده بسیار خوبیه. پروین جان، پروین اولوفسان، خوش آمدید به من و تو خواب. من برم نیشابور با حسن صحبت کنم. حسن جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. الو حسن آقا درود بر شما، رو خط برنامه هستین. درود بر شما آقا امید عزیز و سینا خانم عزیز. درود به شما. خوبی شما؟ شبتون بخیر. شب شما هم آروم. از نیشابور تماس میگیرم. من یک کشاورزم، یک دام دارم. عزیز دل مایی، از زحمت کشان جامعه. واقعا. درود فراوان به شاهزاده عزیز. صدای تلویزیون رو اگر ببندیم اصلا آقا از تلفن زودتر به نتیجه میرسیم. دورت بگردم. الو صدامو داری حسن آقا؟ درود مرسی ممنونم. شما خوبی آقا امید؟ قربونت برم. خوب. درود فراوان به شاهزاده عزیز. حسن جان میشنویم شما رو. من یک کشاورزم، یک دامدارم. بله. از خواهشی که دارم از کامیوندارای عزیز به اعتصاب ادامه بدن. دام من یه هفته، یه ماه، 2 ماه دیگه هم چیزی نخورده، فقط خواهشن به اعتصاب ادامه بدن. تو به عنوان یک کشاورز حسن آقا ناراحت این نیستی که حالا محصولت بمونه یا دامت اصلا نگرانی از این مسائل نداری؟ هیچ نگران نیستم. کلا از ریشه خراب شده، همه چیز از بین رفته. برق نیست، آبم نیست.
دقیقاً حسن جان، من میخواستم که خود شما که یک کشاورز هستین از تجربه خودتون بگین که اصلا در طول این همین 1 سال گذشته چقدر زیان دیدین، چقدر مجبور شدین که محصولاتتون از بین رفته، چقدر مشکل. بفرمایید. کلا مردن بهتر از زندگی کردن تو این مملکت. خیلی دردناکه شنیدم. البته اون مملکت حسن آقا بهشته. حکومت جمهوری اسلامی برای ما تبدیل به جهنمش کرده و باید از شرش خلاص شد. بهشت هست، حرف درسته آقا امید، ولی زنده بودن دیگه اصلا هیچ معنایی نداره. با اوضاعی با این آخوندا درست کردن هیچ فایده نداره امید جان. بله، برای همین باید همین اقدامی که شما کردید خودش یک قدم بسیار مثبت. شما همراهی کردید با اعتصابات. من برای اولین بار با شما تماس گرفتم. محبت کردین. امیدوارم شاهزاده عزیز سلامت باشن، هر چه زودترم به ایران برگردن. امیدواریم شرایطی بشه مهیا کرد که زمین ساز بازگشت ایشون باشه. حسن آقا خیلی سپاسگزارم از تماست و درود میفرستم. کامیوندارای عزیز آقا امید، به لطف کامیوندارای عزیز 1 هفته است برقا اصلا قطع نکردن. قطع نشده برقاتون از موقعی که کامیوندارا اعتصاب کردن؟ برقای مسکونی به هیچ عنوان قطع نشده. چقدر جالب. میخوان که ناترازیشون درست شده. آره، ترسیدن دیگه، میخوان به نارضایتی دامن نزنن. از مردم ترسیدن. ترسیدن که مردم بریزن تو خیابون. دقیقاً همینطوره. یه سوال دیگه هم ازتون داشتم حسن جان. من میدونم که نهادهای دامی هم خیلی مشکل الان، یعنی متاسفانه کمبودش هستش و دسترسی بهش مشکل. گیر نمیاد خانم تینای عزیز. امروز رفتیم 1 تن به ما دادن. چرا حسن جان؟ چرا گیر نمیاد؟ نهادهای دامی اینا چه مشکلی باش دارن؟ نهادهای دامی اصلا نیست، گرون قیمت نیست. باید از نیشابور امروز باید از سبزوار بیاره، سبزوار بهشون جاده بسته است، نمیدن. خیلی ممنونم ازتون. و این مشکل امروز و یعنی دیروز هم نیستش، مشکلیه که شما داشتید. حداقل فکر میکنم الان 2-3 سالی باشه که این مشکل خیلی شدیدتر شده. درسته؟ دقیقاً. خودتون میدونین دلیلش چی هسته؟ چون این خیلی مسئله مهمیه. دلیلش چیه تینا خانم عزیز؟ آخوند بیشعور. خیلی ممنونم. آفرین قشنگ زدی تو هدف حسن آقا. دم شما گرم از این تماسی که گرفتی. امید عزیز. جان. امید عزیز. 35 سالمه. بله. دقیقاً یکی از همین روزا امروز 9 فکر کنم 9 امروز. بله. 3 روز یا 4 روز دیگه تاریخ تولد منه. 8 امروز. زنده باش. 8 امروز. امروز 8 دقیقاً 14 تولدمه. من پیش زاد روزتو شاد باش میگم. چه روز نحسی من به دنیا اومده، یا خوبه یا نحسه به نظر من. نه اصلا این خرافه ها رو بریزیم دور. شما همین که الان هستی و با این سخاوت، با این دریادلی پشت راننده‌های کامیون وایسادی، ما به فال نیک میگیریم. به دنیا اومدم چه روزیه به نظر شما؟ میدونیم اون آها ببینم میگه 35. آقا شما خیلی خوش قدمی. راست الان دوزاریم افتاد. راست میگه. حسن اومد اون سقط شد. عالی کار کردی حسن جون. بیش باد. زادروزتون تبریک ویژه میگیم. دمت گرم واقعا. زادروزش تبریک ویژه گفت. علی از زاهدان به همون زنگ زده، پاسخ علی رو بدم. علی جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. از رانندگان کشور هستن. درود امید جان. درود به تو. خسته نباشید میگم خدمت تینا خانم. درود به شما. خدمت شما. والله من طرف صحبتم همکارانمون هستن، راننده‌های گرامی. ما بالاخره 20 خورده ساله، حالا من خودم توی این صنفم و توی این شغلم، بالاخره این مشکلاتی که ما داشتیم که الان میان، تا قبل از این که اصلا قبول نداشتن که همچین مشکلاتی هست، تو این 1 هفته اومدن مثلا گفتن یه چیزهایی هست. من طرف صحبتم به همکارای طریقت سال 97 که ما اعتصاب کردیم، اومدن رئیس پایانه ها دم باربریا گفتن آقا شما بیاین ما بهتون لاستیک میدیم. دقیقاً بعد از این اعتصاب همکارای محترم، 1 ماه بعد من خودم رفتم، بعد
گفتیم گفتن لاستیک نیست. گفتم شما قول دادین شما بیاین برین کار کنین، بهتون لاستیک میدیم. اون کارمند اداره را با یه حالت تمسخری خنده ای کرد و گفت برین دوباره اعتصاب کنین. عجب. ببین 7 سال ما تو پایانه، توی باروری، هر جایی 48 ساعت توی صف گازوئیل خوابیدیم، گازوئیل نبوده. همیشه میگفتیم تنها راهش اینه که دوباره بیایم اعتصاب کنیم. بعد 7 سال ما این کار رو انجام دادیم. بعد 7 سال، حالا اونایی که دهه 60 اگه یادشون باشه، ما دبستان بودیم، یه درسی بود به نام پتروس فداکار. بله، انگشتش کرد تو سوراخ صد. آره، حالا ما هم اومدیم یه انگشتی کردیم توی سوراخی. خب انقدر وایستیم، خب شاید راه نجات خودمون و 4 تا دیگه مثل خودمون بشه. کوتاه نه، من 6 ماه جلوتر ماشینم چپ کرد به رت خرابی جاده موج. افسر پلیس را آمد کروکی کشید که علت تصادف سرعت غیر مجاز و عدم توانایی راننده در کنترل ماشین. همون اداره را تا خسارت گاردریل شد، تا نگرفت چک بیمه رو نبردم ندادم، نامه ترخیص ماشین ما از پارکینگ نداد. 6 ماه بعد 6 ماه من 10-15 رو جلوتر ماشینم راه انداختم، هنوزم گفتن اعتصابات نرفتم سرویس. خب از منم تماس علی فکر کنم علی هنوز دارمت. مشکل خودمون. امیدوارم صدامو داری؟ یه لحظه صدات رفت رفیق، ولی دارمت همچنان. عرضم به حضور شما امید جان، الان بعد حتی مردم محترم، همین روبی که من راننده میارم که 1%-1.5% بابت هزینه عملش کرایش میخوره، همونو 15-20% از میگیرن از ملت. منم اون 15-20% رو میدم، شما هم میدین. خب اینا دردیه که همه الان طرف با 30 سال ماشین داری، الان واسه خرج داره شوفری میکنه. خب بار میزنی میری ایست بازرسی میگیره، بار داخل ماشین بارنامه دولتی صادر شده، ماشین طرف رو مصادره کردن که توش مواده. اینا همه درده. این بار دیگه تماسش پرید، ولی اجازه بدم بیدرنگ یک راننده دیگه داریم از عراق به نام علی، همنام تماس قبلیمون. علی جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. علی جانم. الو سلام. به روی ماهت رفیق، رو خطی. قربونت برم. ممنون امید. خوبی شما؟ سپاسگزارم، در خدمتیم. گفتنیات رو میشنویم. آقا اینجا من یه راننده 48 سال کارم. با سابقه قشنگ، سلطان جاده ها. 48 سال من تو جاده‌ام. الانم دارم چهره قشنگی رو میبینم با تینا خانم اینا. باعث افتخار. عرض به خدمت شما کنم که ما توی این 48 سال بدبختی زیاد کشیدیم. اگه بخوام برات صحبت بکنم 6 ساعت باید من صحبت بکنم. 6 ساعت باید صحبت بکنم. ولی چه کنیم؟ مجبوریم بسازیم. مجبوریم. نه مجبور نیستیم علی. چرا مجبوریم؟ چرا مجبوریم بسازیم؟ یه دست همکارا هستن، یه دست همکارا هستن همکاری نمیکنن. این حقیقت بگم، یه دست همکارا هستن همکاری نمیکنن. خب آدم خودسر و خودکام همه جا هست. شما تو هر فامیل هم بگردی 2 تا نخاله پیدا میکنی. خب ما اهمیت نمیدیم به اونا. البته درستش ما اهمیت نمیدیم بهشون. اونا بذار کارشونو بکنن، ما هم کارمونو میکنیم. بالاخره یه طوری میشه. الان من که 48 سال پشت ماشین بودم، بازنشستم شدم، نه که بگم بازنشستم شدم، ماهی 9,800,000 تومان من دارم حقوق میگیرم. ولی با همه این احوال پیری، بیحالی، نه پا داریم، نه کمر داریم، نه چشم داریم، نه سر داریم، نه گوش داریم کار میکنیم. چرا؟ به خاطر اینکه بدونیم خرج زندگیمون بدیم. ما نه به قول معروف سیاسی هستیم، نه نمیدونم کاری به کسی داریم. بابا راننده که چیزی نمیخواد. منی که 48 سال دارم کار میکنم، زحمت میکشم، جلو یه کارخونه میرم بار بزنم، جلو یه کارخونه میخوام برم بار بزنم،
یه نگهبان گذاشتن اونجا، به قول معروف انتظاماتشون برمیگرده انقدر بی احترامی میکنه، انقدر همسن نوه منه. خب ایشون همسن نوه منه. یا اون یکی نگهبان یه سواد نداره، اسمشو بلد نمی‌نویسه، بی احترامی میکنن. میری تو کارخونه بار بزنین کارگر میخواد، میری بار خالی کنی تخلیه بار میخواد، تو جاده میری از این ور اتوبان جاده ها خراب. واقعا دیگه هیچ کدوم از رانندهایی که همسن منن، حالا جوانا که باز بهتر، همسن هیچ کدوم اعصاب ندارن. هیچ کدوم از این بچه‌ها واقعا اعصاب ندارن. علی جانم گفتی 48 سال تو جاده هستی، از صحبت خودت پیداست. بله از سال 56 که نشستم پشت ماشین، همینو میخوام بپرسم. شما از زمان پادشاهی تو جاده بودید، بعد این شورش 57 منحوس اتفاق افتاد، همچنان تو جاده هستی. میخوام دگرگونی رو برامون بگی. اون زمان که تو جاده رانندگی میکردید، بار میبردید، چه فرقی با الان داشت از جاده ها، ایمن بودن مسیر؟ من اون زمان که ما به اصطلاح تو زمان شاه کار میکردیم، به این صورت انقدر مدرک و نمیدونم فلان و فلان و فلان و امروز برو کارت سلامت بگی، امروز دفترچه کار بگی، امروز کارت نمیدونم فلان بگی، 1002 جور کارت از ما میخوان. ولی اون روز نه، اینطوری نبود. حالا وضعیت جاده ها به نسبت الان جاده بیشتر دو طرفه شده، جاده ها منتها آسفالتش خرابه. من یه روز وایسادم، خدا شاهد، جایی که داشتن آسفالت میکردن، گفتم آقا شما که دارید زحمت میکشید، اینا لااقل مهندسشون رو دیدم، وایسادم تو جاده وایسادم، گفتم این کارو باید بکنید. گفت آقا شما چه کاری؟ گفتم آقا من یه راننده‌ام که حداقل 5-6 سال تو جاده سازی کار کردم. زمانی که ما به اصطلاح کار میکردیم تو جاده سازی اینطوری نبود، این کارو میکردن، ولی شما همینطوری ده. خدا شاید 6 ماه یه آسفالت میریزن، 6 ماه بعدش دیگه نمیشه تو اون جاده بری. ما که چیزی نمیخوایم. خدا شاید آقا امید، میگم چطوری بگم، اصلا علی جانم خدا شاهده، ما هر سرویسی که میریم، حالا نه تنها من، هر سرویسی که میریم میام نگاه میکنیم زیر ماشین میبینیم فنر شکسته، میری نگاه میکنیم ببینیم دارم فلان چیز از کجا افتاده. اصلا افتضاح، جاده ها واقعا افتضاح. بله و مطالبات چیزی نمیخوایم. ما میخوایم جاده خوب باشه. درآمد مثلا برش کن، ما درآمد نمیخوایم، اینقدر که زندگیمون بچرخه. آخه چرا چرا اینقدر؟ نه چیزی نمیخوای، درآمد رو ولش کن. چرا؟ خدا شاهده، اینقدر که زندگیمون رو بچرخونه، اینقدر که اون هم باید بچرخه. چیزی دیگه نمیخوای. شما شهروند یک سرزمین، خیلی سپاسگزارم از علی عزیز، شما شهروند یک سرزمین ثروتمند هستی و اینی که حالا چی کار کنیم و ما که چیزی نمیم. چرا اینقدر ما از موضع ضعف داریم صحبت میکنیم؟ اتفاقا ما همه چی میخوایم، زندگی خوب میخوایم، کرامت انسانی میخوایم، مال میخوایم، ثروت میخوایم، داشته میخوایم، تکنولوژی میخوایم، مدرنیته، همه چی ما میخوایم. چرا این چی نمیخوایم؟ پیشرفت میخوایم، توسعه میخوایم، آبادانی میخوایم، همه چی میخوایم. چرا این چی نمیخوایم؟ اتفاقا بهترین حقوقا باید شما بگیرید، برای اینکه ترابری کشور رو در دست گرفتید. بهترین ماشینا باید زیر پای شما باشه، بهترین بیمه ها، بهترین درمان، بهترین حقوق شما باید بگیری که داری کالای ضروری منو به دستم میرسونی، شیر خشک بچه‌مو به دستم میرسونی، لباس تن زنمو به دستم میرسونی. شما باید اتفاقا بهترین ها رو بگیری. چرا هیچی نمیخوای؟ یه سخنرانی کردی الان که مشابه سخنرانی بود که آلپاچینو در فیلم آیریشمن انجام داد و اتفاقا تو ناخودآگاه هم شاید ضبط شده بود. اتفاقا من فکر می‌کنم الان شاید فرصت خوبی باشه، وقتشه که بریم اون ویدیو رو ببینیم، برگردیم. موافقم. تو فضا کم فضا عوض شه. یک ویدیو داریم اون رو ببینیم برمیگردیم. اعتصاب رانندگان 43404. سلام، اینم اعتصاب ماشیندار اسدآباد. قوانین حمل و نقل کامیونداران بروجرد، مازندران، شهرستان بهبود. اینم ماشینا شهرستان سنندجستان کردستان. اگه غذا دارید، لباس دارید، کارهاتون، اگه سوخت برای خونه هاتون دارید، سوخت برای صنایعتون دارید، یک کامیون در سال کوچیک سر میشم. اعتصاب کامیونداران هومنشهر اصفهان. جاده که همیشه شلوغ بوده، کرمده هست. واقعا دمتون گرم.
روزی که کامیون‌های ما بایستند. روزی که کامیون‌های ما بایستن ایران میسته. بنابراین شما مسئولیت شاهراه‌های حیاتی حمل و نقل کشور دستتونه. بحث این شاهراه‌ها شد. یه نکته‌ای که خواستم بگم امید جان اینه که تمرکز رو واقعا باید گذاشت روی گلوگاه‌های حیاتی در ایران. بله. ما چند محور داریم که اینا واقعا اساسی هستن و رانندگان عزیزمون اگر بتونن تمرکز خودشون رو روی این محورها بذارن نتیجه بهتری رو میتونن بگیرن. یکی از این محورها محور شمال به جنوب هست. یعنی از تهران به بندر عباس و همون شهربندر، من همیشه یاد شهربندر میفتم، به اونجا میره. و خواستم بگم بسیاری از رانندگان کامیون بودن که در انفجاری که رخ داد در شهربندر یا بندر رجایی که امروز بهش میگن آسیب دیدن، جان خودشون رو از دست دادن، آسیب شدید فیزیکی دیدن، هیچ پاسخگوشون نشدن، وجودشون هم انکار شد. بنابراین چه دلیلی محکمتر از این که در کنار همه این دلایلی که شما خودتون بهش اشاره کردین و به نظر من مهمترینش بحث کرامت انسانی هستش، بی احترامی که به شما میشه. من با رانندگان بسیاری که با ما تماس میگیرن برای بخش خبر در این چند روز صحبت کردم، امروز با یکی از این عزیزان صحبت کردم، دقیقاً همین حرف این دوست عزیز که با همون تماس گرفتن گفتن به ما بسیار بی احترامی میکنن، میریم بار رو تحویل بدیم بهمون بی احترامی میکنن، در اینجا بهمون بی احترامی غلط میکنن. اشاره کردن به این که مثلا بار ترانزیت میبرن، اون احساس تحقیر شدن در برابر رانندگانی بهشون دست میده که با ماشینای بهتر میان اونجا، بهشون برخورد بهتری میشه. از این بگذرم برسم به محور دیگه. محور دیگه‌ای که ما داریم مسیر اصلی شرق به غرب، یعنی مشهد به تبریز. حالا اینو رانندگان عزیزمون که سلطان جاده هستن که من سر تعظیم فرود میارم در برابرشون واقعا بهتر از من میدونن. یک ما محور اصفهان شیراز رو داریم که اون محور اصفهان شیراز مهمترین محور مرکزه و محور غرب یعنی همدان سنندج. تمرکز شما باید روی این 4 محور باشه امید. بله. من همچنین از این فرصت استفاده میکنم از آقای سعید، اکانت سعید 2803 که سوپرفن من و تو شدید تشکر میکنم. بهتون خوش آمد میگم، به این جمع خوش اومدید، اون رو بزرگتر کردید. همچنین میدونم یک کمکی هم به ما کردید. بهروز عزیز، بهروز خان علی کمک کردن و نوشتن که شعار دادن هموطنان خارج از ایران، شعار دادن کافی نیست، رانندگان به حمایت مالی احتیاج دارن. به هر کسی رو که میشناسید به اونها تماس برقرار کنید تا ببینید که چجوری شخصا هر کدوم از ما میتونیم کمک کنیم. هماهنگی‌های محل محور رو بچه‌ها خواهش میکنم جدی بگیرید چون خیلی کارایی داره. یک، نفوذ بیگانه و غریبه و آدم فروش و خبرچین درونتون تقریبا غیر ممکن میشه چون همه همدیگر رو میشناسید، از حال همسایه با خبر دارید، میدونید تو محل کی زندگی میکنه، میتونید هوای همدیگر داشته باشید، حمایت کنید، اخبارشون رو پخش بکنید، آگاهی رسانی بکنید، قوت قلب باشید براشون، روحیه بخش باشید براشون. هماهنگی‌های محل محور رو انجام بدید برای اقدام نهایی که شاهزاده درباره‌اش صحبت کرده بود. با خانم مژگان صحبت کنم، از هشتگرد بهمون زنگ زدن. خانم مژگان درود بر شما، رو خط برنامه هستین. درود بر شما عزیز دل من، قربون اون شکلت برم. من یه زن 70 ساله هستم. زنده باشین. فدای شما بشم. فقط میخواستم اینو بگم به تینا جونم هم سلام میرسونم. درود به شما، خیلی ممنون. امیدو ولی بیشتر دوست دارین. دیگه حسودی نکن دیگه. دورتون بگردم. در خدمتی. قربونتون برم. فقط میخواستم همینو بگم، اگر راننده های اتوبوس شهری اونام بیان بیرون، راننده تاکسیا بیان بیرون،
و اتوبوس‌های بین شهری، همه اینا بیان بیرون، خب خیلی خوبه. بله. هم راننده تاکسیا، هم اتوبوس‌های بین شهری، هم اتوبوس‌های شهری. خب اینطوری بهتر میشه. من دور شماها بگردم، 2 روز هلاکم، به همش داشتم باهاتون تماس میگرفتم. خوشحالیم که امروز تماس برقرار شد. ما خیلی خوشحالیم. مژگان جان، اتفاقا نکته درستی رو اشاره کردین. ما در ابتدای برنامه از این حرف میزدیم که امروز شرایط تغییر کرده. بازاری و نمیدونم کسایی که تو سازمان‌های دولتی کار میکنن نمیتونید شما ازشون انتظار اینو داشته باشین که الان بپیوندن. ولی شما درست گفتین، اتوبوسدارها هم از اون بخشی هستن که مستقل درشون هست، اتوبوس‌های بین شهری خصوصا، که میتونن بپیوندن و یک اعتصاب مکملی شکل بدن، زنجیره اعتصاب رو تقویت کنن. حماس مژگان جون پرید، ولی شما ادامه بده. شاید تلویزیون دارن میشنون. حتما دورتون بگردم. خیلی نکته خوبی رو اشاره کردین مژگان جان. چقدر خوشحالم ولی تماستون برقرار شد. دوستان عزیز، راننده‌های تاکسی، راننده‌های اتوبوس، پرستاران، بهیاران، هر کس در هر نقشی که هستش، به یک موضوع فکر کنید. جوونی در شهر شما کشته شده به دست همین حکومت. رفقای اون جوونا از عراق ما زنگ زدن، مرشاد شهیدی اومد تو ذهنم، از مشهد به ما زنگ میزنن، مجید رضا راهنورد اومد تو ذهنم، از گوشه و کنار میهن، هر جا ببینی یک داغی رو دل ما گذاشتن. رفقای این بچه‌ها، خانواده این بچه‌ها که کشته شدن، اگر میخوان انتقامی بگیرن، اگر میخوان کاری انجام بدن، الان یک هنگامه‌ای هستش که به این اعتصابات کمک کنید که پایدار بمونه، اقشار دیگه بهش بپیوندن. بچه‌ها، پیروزی اونقدر هم که فکر میکنید دور از دسترس نیست. این صحنه رو تجسم کنید، در تاریخ بنویسن یک قشر از بدن اجتماعی ایران به نام کامیوندارها دست به اعتصاب زدن و فوج افراد دیگه جامعه پشتشون ایستادن و انقلابشون رو رقم زدن، کشورشون رو آزاد کردن و در سعادت آنجایی که جاشون بود ایستادن و زندگی کردن. تاریخ میتونه اینو بنویسه، یا میتونه بنویسه یک حکومت اشغالگر اومد مردم ایران رو به یوغ بردگی و اسارت کشید و هیچ کس هیچ کاری نتونست بکنه و این حکومت موند و ایران رو نابود کرد. کدوم انتخاب میکنیم؟ تاریخ چی درباره ما بنویسه؟ انتخابش با خودمونه و پیروزی اون قدرام دور از دسترس نیست بچه‌ها. اصلا عجیب غریب و دور از ذهن نیستش. پشت اولین پیچ اتحاد ماست. قول میدم بهتون. تینا جان، ما این آیریشمن رو که دیدیم و اون تیکه صحبت‌های آلپاچینو رو شنیدیم که خب مرتبط میشه به همین کامیونداران عزیز که شما از دارو تا بقیه موارد حیاتی رو در زندگی افراد فراهم میکنین. یه دوستی اینجا برامون نوشتن که یک راننده شریف کامیون بوده که برای پدرشون دارو از ترکیه میخریده و میآورده و متاسفانه یه مشکل فنی در جاده پیش میاد و برای اینکه اون مسئله حل کنن یه اتفاقی میفته که جونشون رو از دست میدن. یعنی این بعضی وقتا یه اتفاقایی میفته، یعنی این عزیزان یه سری کمک‌های حیاتی به هم میهنان دیگه میکنن، مثل این عزیزی که داروی پدر ایشون رو خریداری میکرده، جونشون هم در جاده از دست دادن و یادشون هم گرامی باشه. اما یه نکته که میخواستم امید اشاره کنم برمیگرده به حرفی که علی زد، گفتش که تو جاده آسفالت میکنن. این نکته خیلی مهمیه و 6 ماه بعد شما میری میبینی که دوباره متلاشی شده، پول من و تو رو میریزن دور. دقیقاً. یعنی میخوام بگم که جمهوری اسلامی چون حکومت ساختار مافیایی و اشغالگر هستش، پروژه هایی که در تمام این 4 دهه تعریف کرده و امروز حکومت شرایط رو به اینجا رسونده، نه بر اساس نگاه توسعه رو به توسعه و برای بهبود شرایط من و شمای ایرانی بوده، بلکه پروژه هایی بوده که با دید مافیایی تنظیم می شده برای اینکه فلان شرکت بتونه به این پروژه رو برداره، بره جاده رو آسفالت کنه، کلی پول برداره، این بخوره اون بخوره. اتفاقا نوع آسفالتی که استفاده میکنه و شکلش جوری باشه 6 ماه دیگه هم یا خودش یا رفیقش یا فلان فامیل نماینده مجلس که این شرکت رو داره اونا بیان دوباره آسفالت کنن، 6 ماه بعدش این اتفاق بیفته. این مسئله بسیار مهمیه. یعنی تو این موارد و در این مثالاست که ما میبینیم که به این میگن سیستم اداره مافیایی. یعنی ما با یک حکومت مافیایی نظامی، ترکیب مافیایی نظامی و ایدئولوژیک روبرو هستیم. چه معجونی شده جمهوری اسلامی.
بله. یکی از رفقا برای من یک پیامی رو نوشته سلام وقت بخیر امید عزیز، خواستم چند مورد رو بگم. یکی این که چند شب پیش یه نفر با برنامه شما تماس گرفت و کامیونداران نیاز به رهبر و راهنما دارن. خواستم بگم کامیونداران خودشون الان رهبران داخل و ملت ایران در این اعتصابات هستن و میتونن مردم رو هدایت کنن. دوم این که الان وقتش کامیونداران در شهرهای مختلفی هسته مرکزی تشکیل بدن که اگه خدای نکرده کامیونداران رو سرکوب کنن، هسته شهرهای دیگه از هم دیگه حمایت کنن و مردم هم بیان توی خیابون و پای کار بیستن. یه مسئله دیگه هم البته نظر شخصی منه، به حاتم برادر محترم خواستم پیشنهاد بدم اسم بچه‌ش رو بذاره آزاد. به هر حال یه سری مطلب دیگه نوشتن که الان جاش اینجا نیستم بخونم. برم با بردیا صحبت بکنم، از تهران بهمون زنگ زده. بردیا درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر آقا امید گل. بروی ماهت بردیا جانم. درود به تو رفیق. درود بر تینا خانم گل، ریاست محترم دانشگاه وطن پرستان ایران. درود به شما. درود به شما. سلامت باشید، سلامت باشید. امید جان یه چیزی میخواستم عرض کنم خدمتتون، اونم این هستش که یه سخنی دارم با این به اصطلاح آقایونی که میان جایگزین این راننده های با شرف ما میشن، کامیوندارای با شرف، کامیوندارایی که بار شرافت دارن حمل میکنن. آقایی که تویی که میای جایگزین میشی خیلی خوشحالی برای خودت داری بشکن میزنی که الان کرایه دوبله سوبله و اینها داری میگیری و لایی میکشی بار میبری و اینها. اینو حواست باشه که این حکومت یکی دیگر هم میاره جایگزین تو میکنه. اینقدر خوشحال نباش. بله. اینا اینقدر از این افراد پیدا میکنن یکی دیگر هم میاره جایگزین تو میکنه. یعنی این چیزی که برای خودت درست کردی، احیا کردی، مهمون 2 روزته. 4 روز دیگه هم تو رو به قول یارو گفتنی مثل اونی که هوو میاره سرش، زن اولش میاد تو رو میندازه بیرون یه جایگزین دیگه و یه لکه ننگ و بدنامی رو پیشونیت میمونه رو پیشونیت میمونه تا ابد 10 میمونه. و یه چیز دیگه هم که میخواستم عرض کنم این هستش در مورد مثلا این الان تمام بچه‌هایی که توی امتحانات شرکت کردن اینا ناراضی هست. بله من خبرشو دارم. من میخواستم عرض کنم که به این والدین عزیز، این پدر مادرای عزیز، شما 1 سال اصلا بچه‌تون مدرسه نفرستین. من خیلی موافقم با این کار. این ببخشید ما الان توی کشور آقا امید عزیز 22 میلیون لیسانس داریم، یه چیزی هم در حد 8 میلیون 7 میلیون فوق لیسانس داریم. من الان خودم دانشجوی ارشد هستم. تو هر خونه ای یه دونه از این لیسانس ها و فوق لیسانس ها هست. اینا من فکر میکنم ارزش علمیشون، بار علمیشون خیلی بالاتر از این به اصطلاح آموزش پرورش فشلی باشه که میخواد خمینی درست کنه برای بچهای مردم بکنه. اصلا از الان هم که با نیروی انتظامی قرارداد بستن و حوزه علمی هم قراره به مدارس ورود کنه، یعنی مدرسه ای که نیروی انتظامی از یه طرف حوزه علمی از یه طرف اصلا رفتن داره. این بچه دیگه چی میشه امید؟ این بچه چه خواهد شد؟ موافقم با رفیق. این 2 تا مطلب رو عرض کردم خدمتتون. دم شما گرم. پاینده ایران. و خدمت شما عرض کنم طبق اون گفته راننده عزیز که دیشب زنگ زدن، لاستیک آجدار میخوایم، رهبر تاجدار میخوایم. بله بچه‌ها اینجا توی کابینتی دارن مینویسن. مرسی بردیای عزیزم، سپاسگزارم ازت. مرسی بردیا جان که همیشه ما رو همراهی میکنی، تماس میگیری، راهکار ارائه میدی. بردیا هم خودش تماس میگیره هم اینجا برای ما مینویسه. بله بچهای پاکار هست و دمش گرم. احساس مسئولیت پذیریشون واقعا شایسته قدردانیه. بیشک. برم بلژیک با امید صحبت کنم، از راننده ها هستش. امید جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر تو امید جان، عزیز دل خانم تینای گرامی که واقعا من براشون ارزش قائلم، همچنین برای تو که امیدی هم اسم خودم هم هستی، نوکرت هم هستم. مخلص. عزیز دل یه نکته‌ای که به نظر من یه کمی مغفول مونده که بچه‌های همکار من از ایران تماس میگیرن اینه که خودشون دست کم میگیرن، یه خورده به کف خواسته های خودشون هم حتی چیز میکنن، فکر میکنن زیاده. من اینجا دارم میبینم که ما چقدر امکانات داریم، ما امکاناتی که داریم اصلا باور نکردنیه به نسبت ایران.
جاده های خوب اصلا من تازه برای شرکت کار میکنم. اگر برای خودم کار کنم 2 برابر درآمد دارم. الان درآمد من معمولا ممکنه کسی پشت تلفن نگه این حرفا رو. من میگم که مردم بدونن من حدود 4000 یورو درآمد ماهانه نتو دارم برای 11 ماه، یعنی یه ماه هم اضافه وکیشن خلد بهمون، وکیشن مانی بهمون میدن. یعنی در هر سال کاری 1 ماه برای خودت هستی و پرداخت میکنن 1 ماهی که کار نمیکنی رو. اجازه نداریم کار کنیم و حدود 4800 یورو الان من 10 روز پیش چیز گرفتم. یعنی که 4000ش خالص به شما میره، 800 یورو هم برای مالیات طبیعتا باید باشه. بله. تازه این 4000 یورو تقریبا یه چیزی حدود 5000 خورده ای من در واقع بروتو دریافت منه. یعنی اون که مالیات و پنسیون از اون مالیاتی که ازت کم میکنن 5000 خورده ای 4000 تا خالص میاد دست. 4000 تا نتو به من میدن که من الان خونه میتونم بخرم خیلی راحت. اگه من 3000 تا درآمد داشته باشم راحت میتونم از بانک درآمد وام بگیرم و یه خونه 300-400 هزار تایی راحت میتونم بگیرم. و اصلا به کف خواسته هامون هم ما میگیم نه، اصلا فقط به ما هم گازوئیل بدن، نمیدونم چی بدن. نه عزیزای من، برادرای گرامی، شما این کف خواسته های شماست. شما خیلی بیشتر، یکی از سخت‌ترین شغلاست، یکی از پرریسک‌ترین کارهاست. و امید باید ارزش خودتون رو بیشتر بدونید و واقعا یه مطلب اینا فراموش نکنیم. ما قراره کار بکنیم که درآمدی داشته باشیم، بتونیم راحت و سربلند زندگی کنیم. ما زندگی نمی کنیم که فقط کار کنیم. دقیقاً. و این شغل رانندگی به خاطر اینکه همونطور که عرض کردم یکی از کارهای پر ریسک و سخت کاره، امکاناتی رو که اینجا دولت به ما میدن اصلا بی‌نظیره. یعنی اصلا نمیشه مقایسه کرد. امید جان میشه اون امکاناتی رو که بهتون میگن رو بگین، از جمله مختصری هم راجع به شرایط بیمه خودتون بگید. بله ببینید، من به خاطر اینکه برای شرکت کار میکنم، من اینجا بهش میگن لون ترکر، یعنی ما حقوق میگیریم. ما فقط حقوق رانندگی میگیریم. حدود 18 یورو در ساعت من حقوق بروتومه که حالا بعداً در ماه عرض کردم خدمتتون چقدر میشه. به غیر از این اگر من شب توی کابین خودم، که کابین من ماشینی که در اختیار من گذاشتن XG پلوسه، خواهش میکنم شما برید تو اینترنت سرچ کنید ببینید ایکس جی پلوس اینتریورش چیه. یه آپارتمانه، برق و گاز و یخچال و همه چی توشه. 200,000 یورو فقط قیمتشه. اینو در اختیار من گذاشتن. به غیر از اینکه این امکانات رو به من میدن، اگر من شب توی کامیون مجبورم بخوابم به خاطر اینکه اینترنشنال کار میکنم و کل اروپا رانندگی میکنم، بابت هر شب حدود 60 یورو نتو به من میدن که مالیات بهش نمیخوره. اگر من ساعت 3 نصف شب کارمو شروع کنم تا ساعت 6 صبح، این 3 ساعت 200% ادامه به من بیشتر تعلق میگیره. یعنی 200% بهم میدن اون هر ساعت رو. ما همه اینا رو برای راننده‌مون میخوایم. همه اینا رو راننده‌مون میخوایم. اگر من ماشینم سردخونه داره و یخچال داره، اکسترا پرمی میگیرم به خاطر اینکه با چند ثانیه‌ای که میخوام برم تو اون سرما به بدن من آسیب وارد میشه. اینم میخوایم. و من چند تا رو خدمتتون عرض کنم. من نمیخوام وقت همکارای خودم که نه بسیار جالبه. امید جان اجازه بدیم بگم چه کار مهمی میکنید. متاسفانه به دلیل اینکه 4 دهه هم میهنان ما در شرایطی زندگی کردن که کرامت انسانیشون رو خرد کردن، یعنی این به صورت سیستماتیک اتفاق افتاده تا امروز خودشون رو شایسته شرایطی که شما دارید تعریف میکنید ندونن و به قول شما دردناکیش اینه که خودشون بگن مگه من چی میخوام؟ اصلا فقط جاده رو آسفالت کنم بر من کافیه، مگه من چی میخوام؟ اتفاقا مهمه که شما تصویر درستی ارائه بدید از یک شرایط انسانی و استاندارد و حرفه‌ای تا یادآوری بشه که چگونه میتوان زیست، چگونه میتوان کار کرد. امید سپاسگزارم ازت. قربون شما برم. من محبت دارید. من واقعا سپاسگزارم از شما و از کل شبکه و در واقع شما صدای بی‌کسانید دیگه. امید جانم میتونم یه خواهشی ازت بکنم؟
عزیز دلمی. اگر تونستی با اتحادیه کامیوندارای کشوری که هستی تماس بگیر و خبر کامیوندارامون رو بهشون بده و اگر میتونی یک واکنش ازشون بگیر. کردم، من نامه نوشتم حتی به پارلمان بلژیک. من هر کاری که از دستم بر بیاد دمت گرم رفیق. ولی روی چشمم. پاسخی که ازشون میگیری رو لطف کن برام بفرست. عزیزم راستشو بخوای بلژیک یه خورده حالا اوکی چشم حتما ببین چی کار میکنی. من درک میکنم. فشار زیادتر از فشارهای زندگی نمیخوام رو دوشت بذارم اگر تونستی. امید جان من از شما خیلی ممنونم و خواستم بگم که شما هم برای من خیلی ارزشمند هستین به دلیل احساس مسئولیتی که نسبت به هم میهنانتون دارید و نسبت به ایران دارید که فقط یک عشق نیست، تبدیل به یک مسئولیت شده و یه اقدامی برش انجام دادین. خیلی از شما یاد میگیریم تینا جون، از شما یاد میگیریم تینا جون. عالی هستی امید جون. دورت بگردم. سپاس از تماست. سپاس از تینا خانم میخوای بریم یزد؟ بله. بریم یزد با ایران صحبت کنیم. ایران درود بر تو، رو خط برنامه هستی از شهر بادگیرها. درود به شما. حال شما امید جانم، حال شما چطوره؟ خوبم خانم، خوبم، سپاسگزارم. قربونتون برم. چقدر من سال‌هایی که آرزو داشتم با شما تماس بگیرم و قسمت شد. دورت بگردم. خواستم که اولا که واقعا وقتی شما با این واژگان پارسی صحبت میکنید واقعا مایه افتخار ما هستش. شما هم وقتی با این لهجه شیرینتون صحبت میکنید ما واقعا کیف میکنیم. قربونت برم تینا جانم، خیلی خوشحال شدم که امشب با شما تماس گرفتم. اولا از رانندگان عزیزمون واقعا سپاسگزاریم تو این شرایط سختی که وقتی کار میکردن هشتشون گروه نوعشون بوده، حالا که دیگه چند روز اعتصاب کردن و مسلما خانواده‌شون تحت فشار هستن و امیدوارم که ما بتونیم که کمکشون کنیم. من میخواستم یه پیشنهاد بدم که متاسفانه هفته آینده 16 خرداد 40 عزیزانمون در بندر عباسه. مردم ایران اگر که بتونن این اعتصابات رو به 40 این عزیزان وصل کنن و ما با همون ترفند خود جمهوری اسلامی که عزاداری و 40 گرفتن هست بیایم جلو، اینا رو به هم وصل کنیم، مردم هم پاشن و کنار هم بیستن و ایشالا بتونیم یه کاری بکنیم. واقعا هممون خیلی ایده خوبی بود ایران بانو، خیلی ایده خوبی بود. قربونتون برم. ایشالا که این اعتصابات ختم به خیر بشه و هموطنانمون واقعا آزاد بشن از این اسارتی که 46 ساله در از این قفسی که 46 ساله در اون هست. این اتفاق میفته. خوشحال شدم. خانم ایران پیش از اینکه از ما جدا شیم من بگم بچه‌ها توی کامیونیتی یوتیوب ما خیلی نگاه ویژه‌ای به شما و لهجه شیرینتون دارن و نوشتن یزد نماد مقاومت و هویت ایرانه. دورشون بگردم. من خیلی دوست دارم که با شما تماس بگیرم و امشب واقعا افتخاری شد که برای من سعادتی شد که تونستم با شما تماس بگیرم. ما هم از این سعادت بی بهره نبودیم. سپاسگزارم ازتون. خیلی ممنون از پیشنهادتون. حرفای زیبایی که میزنی. امید جان شما همچنین همه همکارانتون. قربونتون برم. ان شاءالله که پاور جا باشه. سپاسگزارم از تماستون. درود ویژه ما رو به همیهنانمون در شهر زیبا و باستانی و تاریخی یزد برسونید. با محمد صحبت کنم از تهران، بعد نکات تو رو با هم مرور کنیم. انگشتشو اینجوری میکنه یعنی یه لحظه صبر کن من تلفن بینم بابا. محمد جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی رفیق. درود به شما. بروی ماهت. جناب عزیز، سینای عزیز. درود به شما. میخوام خواهش کنم ویژه حرفمو توجه کنید. اولی که یه خورده سخت شما رو میشه گرفت، چون ما که تو ایران زندگی میکنیم پیامای مهمی براتون داریم. ما نمیخوایم زنگ بزنیم با شما حالا احوال کنیم، ما میخوایم مشکل حل. امید جان اگه میخوایم مشکل رو میخوایم حل کنیم باید واقعی‌تر و جدی‌تر رفتار کنیم. مردم ما از مشکلات جزئی میگن. ما مشکلاتی داریم که میتونه تا سالهای بعد ما رو نابود کنه، کشورمون رو نابود کنه. ما به ریشه بپردازیم. ریشه اگه بخوایم بپردازیم امید عزیز، سینای عزیز، باید به رنجش بپردازیم. چرا ما این همه رنج داریم میکشیم؟ رنج ما دلیلش چیه؟ ریشهش از کجا میاد؟ یه جای خیر من اینو باید به مردم عزیزم بگم، باید به مردم کشورم بگم. مهم نیست کجا زندگی میکنن، هر جایی که هستن ایرانی هستن باید اینو بدونن. ما ریشمون تو ایرانیم.
وقتی رنجی به وجود میاد یه ریشه ای داره. اون ریشه از کجا میاد؟ من 55 سال تو این کشور زندگی کردم، تو دل این مردم بودم، مردمم تو دل منه. چیزی که برای من مهم بود، چرا ما همه رنج داریم میکشیم؟ آخرش امید عزیز به یه چیزی رسیدم: ناآگاهی. چرا؟ به خاطر اینکه ما دنبال آگاهی نیستیم، دنبال پیشرفت نیستیم. ما فقط آخ تلفنش. الو، صداتونو داریم. یه لحظه قطع شد، معذرت میخوام. اگه دنبال پیشرفت بخوایم باشیم، باید رنجمون رو پیدا کنیم. ریشه رنج از ناآگاهی. ما یه خورده آگاه بشیم مشکلاتمون حله. امید عزیز اصلا کاری نداره حل مشکلات. ما خدا رو داریم، ما خودمون 90 میلیون آدمیم، میتونیم مشکلات رو حل کنیم، ولی ریشه رو درمان کنیم. اگه ناآگاهی رو درمان کنیم، به آگاهی برسیم، درمان میشه، همه چی درمان میشه. ولی اینی که من زنگ زدم 2 موضوع اصلیه که مردم ما نسبت بهش ناآگاهن. میخوام خواهش کنم به من اجازه بدید. خواهش میکنم، ما سر پا گوشیم. امید عزیز، اولین موضوع آبه. آب مایه حیات برای کل زندگیه. تمام زندگی و طبیعت به آب نیاز داره. آب نباشه از خاک میمیره تا ما. هیچ چیزی دیگه زنده نمیمونه. ما تو بحران آب هستیم. دلیل بحران امیدوارم که خیلی حیف شد، ولی من ازشون سپاسگزارم و خواستم که شاید تکمیل کنم. 2 بحران اساسی وجود داره. البته من با شما مخالفم، من این رو به ناآگاهی ربط نمیدم. مسئله اینه که مردم ما رو چنان دوچار بحران‌های روزمره کردن، بحران معاششون کردن، بحران در واقع جنگیدن برای زنده ماندن. بنابراین نمیتونه کسی که داره میجنگه برای زندگی، نه اینکه آگاه نباشه. اون مسئله آبی که شما بهش اشاره میکنید، مسئله خاک، فکر میکنم شاید مسئله فرونشست ها رو مد نظرتون هست، چون واقعا یه زمانی یه صبحی ما پا میشیم میبینیم که آثار تاریخی ما در زمین فرو رفته. شما فقط، من میخوام تصویر رو بدم که دردناک برای من، که روزی ببینید که زمین دهن باز کرد و پاسارگاد رو بلعید، تخت جمشید رو بلعید، زمین دهن باز کرد و حافظیه رو بلعید. یعنی فقط باید اینا رو، این تصویری که میگم این حقیقته، یعنی باور کنید من حرفشون رو میفهمم، اما مشکل مردم ما، من فکر میکنم بحث ناآگاهی نیست. باور کنید شما وقتی غذا برای زنده ماندن ندارید، نمیتونید به زیر زمین رفتن، باز شدن زمین، این که خودتون برین فکر کنید. بیننده زنگ میزنه کشاورزه، میگه مردن اینجا از زندگی کردن بهتره. وقتی شما نگاهتون اینه، اصلا دیگه چجوری میتونید؟ بحث ناآگاهی نیست. من فکر کنم که خودمون رو میدونم منظورتون تأخیر کردن نیستش، خودمون رو دست کم نگیریم. مردم ایران بسیار آگاه شدن، یعنی واقعا من به شخصه بعضی وقتا واقعا شگفت زده میشم از این میزان آگاهی. اما دلیل اینی که اینا مسئله اصلیشون نیست، اینه که هزاران بحران روزمره براشون ایجاد کردن که اینا میره ته لیست، چون به صورت ملموس روزانه شاید نتونن لمسش کنن، نبینن که دارن روی زمینی راه میرن که زیرش پوکه، اساساً پوکه. شما درست میگید و امیدوارم که این تصویر براشون انقدر جدی بشه که بفهمن شرایط اضطرار رو در ایران داره. ایران در یک فوریت و در یک اضطرار هستش. برای همین یه نکته هم که دیشبم گفتم اینه که بینندگان تماس میگیرن یا همیهنانمون میگن فراخوان فراخوان فراخوان. بابا اعتصاب کامیوندارا در سراسر ایران باور کنید فراخوانه. 40 بندرعباس شهربندر که آن همه جان عزیز درش از بین رفته، خودش فراخوانه. اگه فراخوان نیست چیه؟ چرا نمیشه از این بزنگاه ها استفاده کرد، همینا رو تبدیل به فراخوان کنیم؟ باور کنین اصلا ما کشاورزمون فراخوان داده، راننده کامیونمون فراخوان داده، با این قطعی‌های برق خودش فراخوانه. دقیقاً. بچه نوزاد رو از شدت گرما بردن گذاشتن توی یخچال. بله بله. خب اینا فراخوانه دیگه واقعا فراخوان چجوری باید باشه؟ و از طرفی ما هیچیمون سر جاش نیست اینا. ما وقتی کار میکنیم درآمدمون کفاف کرایه خونمون رو نمیده، خونمون وسعتش کفاف جمعیتمون رو نمیده، پولی که داریم برای سبد خریدمون کفاف سفرمون رو نمیده، هر سری سفرمون داره کوچیک‌تر میشه. خب اینا همش فراخوانه.
جلو چشمون دارن اموال و ثروت و دارایی ها و منابعمون رو به تاراج میبرن. آیا این فراخوان نیست؟ حالا من میگم مثلا اساساً ببین این یه چیز روزمره است، ولی فراخوان میتونه دقیقاً همین لحظه‌ای باشه که شرایطی پیش اومده که میبینیم اتفاقاً موفق واقعاً اعتصاب کامیونداران موفق جمهوری اسلامی نمیتونه جایگزین کنه. فلج کرده اینا رو، دوچار وحشت کرده. این تصویر این که شما کنترل داره از دست میره رو بهشون باید بدید. روزی که این تصویر رو به خودشونم برسه که من دیگه کنترلی ندارم، وقت میبینین چه معجزه‌ای رخ میده. همین تاریخی که این بیننده عزیزمون از یزد تماس گرفت، ایران بانو شهر مورد علاقه من عاشق یزدم. من نرفتم تا حالا. من انقدر خوشحالم که رفتم و هیچ وقت فراموش نمیکنم. آقا من گله خانواده‌ام بکنم تا تقی به توقی میخورد یه بقچه می‌بستن میرفتن شمال. خب یه بارم میرفتید جنوب، ما 4 تا شهر پایینم ببینیم. خب چه مصیبتیه، راست میگی. بیشتر ما معمولا این مشکل رو داریم. منم خیلی شهرهایی هستش که در ایران نرفتم و آرزو دارم که یعنی روزی که ایران میام اولین کاری که میکنم یه برنامه‌ریزی میکنم، باید جای جای ایران رو برم بگردم. من که میخوام با حاتم برم تو جاده و سیستان بلوچستان اونور رو با زاهدان اونور رو با حاتم بگردم. پسرشم تا موقعی کم آره اجازه بده از مسعود درویش گرامی هم تشکر کنم. سپاسگزارم از حمایتی که انجام دادین و بگم که من خیلی جالبه که این بحث کامیوندارا، این که میگم جالبه وقتی شما میبینید مثلا یه سری حرکت‌هایی رو، مثلا اعتراضای نمایشی رو یه عده خیلی دوست دارن، روش موزیک میذارن، پوستر درست میکنن، ویدیو درست میکنن، بلاچا میذارن، پخش میکنن، حرکت‌های نمایشی. ولی امروز یه حرکت جدی داره اتفاق میفته. اونم اعتصاب کامیونداران عزیزمون هستش. مردم عادی که من بی نهایت شیفته‌شونم و بهشون احترام میذارم. همیشه آرزوم اینه که عادی بمونم. امید به عنوان یه حالا شخصیتی که در رسانه کار میکنه، دلم میخواد که همیشه مثل مردم عادی بشم. هیچ وقت دلم نخواسته جزو الیت باشم یا از این گروه‌های ادایی که توی اون حباب خودشون. دلم میخواد البته یه چیزی هم بگم، این الیت به ما سلبریتی میگن به برخی چهره‌های، حالا سلبریتی نه الیت کلا اینایی که خودشون روزنامه نگار مثلا خیلی خاص چیزی اومد تو ذهنم، خواستم بگم به اون دوستایی که خودشون سلبریتی میدونن، میخوام بگم سلبریتی دیوید بکامه. به قول شایان میگه سامسونگ میگیره دستش، ساعتی $5000 میگیره، نه بقیه که میان باد معده خالی میکنن جلوی دوربین. اونا سلبریتی نیستن. تینای عزیز دوست داشتنی، صحبت جامعه الیت و سلبریتی ها و اینها رو پیش کشیدی. دوباره من یادم افتاد که غیر از خانم کاترین ریاحی تا به این لحظه ندیدیم سلبریتی های حکومتی بابا چه اتفاقی میفته؟ و اون درشت و کوچیکا و کوتاه بلندایی که میان توی این مناظره ها میشینن و جست جامعه شناس میگیرن و تاریخ دان میگیرن و اینها، شماها هیچ چیزی ما ندیدیم. منو والله نگید تو جبهه مردمید، چرت نگید. واقعا شما باید شرم کنید، شرم نیابتی کنید که دقیق از یه استوری که بتونید در همراهی با کامیونداران عزیز، میگم یه جایی که نمایش باشه و رقص باشه و مثلا اینجور چیزا باشه، همه هستن اینا. ولی ما به پایان برنامه رسیم. تینا خانم، رفقا، ما این روزها تیم مورد علاقمون کامیوندارا هستن، بنابراین لاستیک آجدار میخوایم، رهبر تاجدار میخوایم. تا درودی دیگر دست ما بگیرید و ول نکنید. سپاس از شما، مرسی.